دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. حوصله حلیمه رو نداشتم و گفتم ول کن حلیمه. خب ول کن، برو، دست از سرم هم بردار. باشه، اگه به رفتن منه من رفتم. حلیمه که رفت نشستم وسط اتاق و سرمو گرفتم تو دستام. کاش میشد همون لحظه بارو بندیل ببندم و از اون عمارت و اون روستا برم، ولی نمیشد. نزدیک زمان شام که شد از اتاق زدم بیرون. میدونستم غرغرای هاجر خانمو میشنوم، ولی برام مهم نبود. پایین که رسیدم جهان و محمد و حاج جعفر در حال حرف زدن بودن. هاجر خانمم تو چارچوب در اتاقی ایستاده بود که داشتن سفره رو پهن میکردن. منو که دید اخ میکرد و اومد سمتم. بازومو گرفت و گفت ناسلامتی، مهمون داریم. مهمون که نیستی. محمد ما رو دید و انگار متوجه شد، چون از جا بلند شد و اومد سمتمون. کنارمون که ایستاد گفت چیزی شده ننه؟ از زنت بپرس. عین دختر تاج السلطنه بالا بوده تازه اومده پایین. انگار نه انگار مهمون داریم. محمد بی توجه به حرف هاجر خانم گفت خوبی تابان؟ هاجر خانم اما عصبی نگاش کرد. خوبه والا، مردم مردای قدیم. نمیدونم این نیکبیری چی داره که اینطور شماها رو مسخ میکنه. محمد گفت مادر من، تو این عمارت 1000 تا خدم و حشم هست. اون وقت تابان باید بیاد کارا رو انجام بده. هاجر خانم رو ترش کرد و رفت و محمد گفت تو خوبی؟ یکم سرم درد میکنه. نمیدونم چرا این حالم. لبخند محوی زد و گفت دلیلشو میدونی دیگه. سر پا نمون، استراحت کن. اون شب بعد از شام سفره رو که جمع کردن هر کسی رفت تا استراحت کنه. محمدم رو به من گفت امشب و پایین بمونیم اونا بالا باشن. باشه، علی رو هم میارم پایین. اونو ولش کن، با حلیمه میمونه. باشه، فقط من برم لباس بردارم و بیام. پله ها رو بالا رفتم و در اتاقمون رو باز کردم. لباسی واسه خودم و محمد برداشتم و خواستم برم پایین که دیدم جهان از پله ها می اومد بالا. خواستم برگردم توی اتاق ولی دیر بود. از کنارش که گذشتم گفت اومده بودی اتاق من؟ ایستادم، چشمامو بستم و نفسی گرفتم و دقیقاً روبروش ایستادم و گفتم اینقدر خودتو مهم ندون. نمیدونم واقعا. خوبه. اینو گفتم و خواستم برم که باز گفت تابان، من نمیخواستم هیچی بشنوم. حتی نمیخواستم ببینمش. واسه همین گفتم نمیخوام چیزی بشنوم و رفتم پایین. پایین پله ها که رسیدم دستم رو روی قلبم گذاشتم و چند تا نفس عمیق کشیدم تا از اون حال و هوا بیرون بیام. اون شب به هر سختی که بود گذشت. بودن جهان توی اون عمارت، همون 2-3 کلام حرف زدن و بدتر بودن توی اتاقی که باهاش خیلی خاطره داشتم باعث شد که اون شب تا صبح خوابم نبره. صبح روز بعد امید داشتم بعد از صبحونه راهی بشن و من از اون عذاب نجات پیدا کنم. ولی سفره صبحونه که جمع شد دیدم انگار خیال رفتن ندارن. جهان رو کرد به محمد و گفت بهتره بریم جایی برای ثبت خرید و فروش. محمدم گفت سندی که به نام تابان نبوده. در واقع نقل و انتقالی نیست. همه چی هم روی قباله حاج باباست. دیگه نیازی به تابان یا من نیست. خودتون با هم حل کنید. جهانم گفت خب اگه اینجوری میگی که حرفی نیست. بعدم رو کرد به عالم خانم و گفت مادر، پس بهتره بریم. اما حاج جعفر گفت مگه اومدی آتیش ببری پسر؟ 1-2 روز بمونید میرید حالا. هوا اینجا خوبه. مهناز که انگار دلش میخواست بمونه گفت بمونیم جهان، اینجا خیلی قشنگه. بعدم رو کرد به عالم خانم و گفت مادر. عالم خانم که اصرار خاصی داشت به ما ثابت کنه که میونه خیلی خوبی با عروسش داره گفت جهان، حالا که مهناز جان دوست داره بمونیم. پیدا بود جهان نمیخواد، ولی دلیلی برای رد کردن نداشت. مهناز رو به جهان گفت بریم توی ده یه گشتی بزنیم. جهان همونطور که نشسته بود گفت ده که چیزی نداره. دخترک دماغ شد. وقتی حال روزش رو دیدم رو کردم بهش و گفتم میخوای با هم بریم؟ جهان ابروی بالا انداخت و با تعجب منو نگاه کرد و عالم خانم گفت لازم نکرده، جهان خودش میره. مهناز اما بلند شد و گفت با تابان برم بیشتر خوش میگذره. این آقا کوچولو رو هم با خودمون میبریم. منظورش علی بود. دست علی رو هم گرفتم و گفتم باشه، بیا بریم. محمد دنبالمون اومد و دم در ساختمون گفت تابان، حواست به خودت باشه، زیاد راه نری یا. گفتم نه بابا،
مگه کجا میخوایم بریم؟ یه گشتی توی ده میزنیم و برمیگردیم. خلاصه مراقب خودت باش. گفتم باشه و از سر عمارت زدیم بیرون. علی همونطور که بازی میکرد پیش میرفت و من و مهنازم کنار هم قدم میزدیم. کمی که گذشت مهناز گفت شوهرت مرد خوبیه؟ گفتم پیداست هوا تو داره. لبخند کمرنگی زدم و چیزی دیگه نگفتم که مهناز باز گفت سخت نیست؟ چی؟ با هوا زندگی کردن. سخت؟ نمیدونم. من عادت دارم. یعنی چی که عادت داری؟ با تعجب نگاش کردم و گفتم یعنی اصلا مادر شوهرت چیزی بهت نگفته در مورد ما؟ نه، انگار زیاد از قوم شوهرش خوشش نمیاد. گفتم اینو موافقم. خب تو بگو تابان. والا نگم بهت بهتره. اونقدر قراقاتی هست که خودم هم که بهش فکر میکنم نمیدونم چی به چیه و مغزم سوت میکشه. فقط اینو بدون من اول زن برادر محمد بودم. شوهرم فوت شد و بعد با محمد ازدواج کردم. مهناز که معلوم بود حسابی ناراحت شده گفت ای وای، یعنی این آقا کوچولو؟ درسته، از شوهر اولمه. پس خیلی وقت نیست شوهرت مرحوم شده. آره. گفتم قبل از به دنیا اومدن علی. چقدر بد. گفتم سرنوشته دیگه، کاریش نمیشه کرد. خب چطور زن اولش اجازه این کارو داد؟ والا اجازه نداد، مجبور شد. بعدش هم بهتر زیاد این قضیه رو زیر و رو نکنی، چون خودت سردرگم میمونی. آره راست میگی، بهتره از طبیعت اینجا لذت ببرم. حالا کجا میریم؟ گفتم بریم سر قنات. با شوق و ذوق گفت بریم. اون روز تا نزدیکی های ظهر با مهناز گشتیم. خودم هم باورم نمیشد دارم با کسی هم قدم میشم و هم صحبت که فکر میکردم اگه ببینمش تشنه خونشم. اما مهناز دختر خونگرمی بود و من مونده بودم که چطور با اون حب و بغض عالم خانم سر میکنه. هیچ چیزی هم در مورد جهان یا عالم خانم نمیگفت، اما من دلم میخواست چیزایی بدونم. واسه همین موقع برگشت بالاخره دلو به دریا زدم و پرسیدم چطور با جهان آشنا شدی؟ خیلی بی تفاوت گفت عالم خانم با نامادریم همسایه بود. نامادری؟ آره، من بچه بودم که مادرم فوت شد. پدرم هم زن گرفت. هیچ وقت هم میونه خوبی با من نداشت، مخصوصا بچه‌هاش که به دنیا اومدن. وقتی میفهمه عالم خانم دنبال عروس میگرده منو پیشنهاد میده و بعدش هم که گفتم نکنه راضی نبودی. نگاهش رنگ غم گرفت و گفت مگه مهم بود؟ نگاش کردم و گفتم چرا اینقدر بی تفاوت؟ پوزخندی زد و همونطور که با نوک کفشای پاشنه بلندش خاکا رو جا به جا میکرد گفت واسه فرار از دست نامادری. میدونی پدرم وضع بدی نداشت یا نداره، دستش هم به دهنش میرسه، ولی من همیشه با نداری سر کردم. واسه همین وقتی عالم خانم اومد خواستگاریم احساس کردم جهان همون شاهزاده سوار بر اسب سفیده که اومده خواستگاریم. بی اختیار گفتم جهان آدم بدی نیست. میدونم، من که نگفتم بده، ولی من دست باچه گفتم چیه؟ دوستش نداری؟ نه تابان، بحث این نیست. به اینجای حرفش که رسید انگار ترسید و دست منو گرفت و گفت خواهش میکنم یه وقت جای چیزی نگی یا. نمیدونم چرا پرسیدی و چرا من صادقانه جواب دادم. گفتم نترس، من با کسی اخت نیستم، خودم هم که خانواده‌ای ندارم. اه پس تو هم مثل منی، تو چرا خانواده نداری؟ گفتم سر فرصت اگه عمری باقی بود با هم حرف میزنیم. زود باش بریم که الان که برسیم مادر شوهرم حسابی از دستم شاکی میشه که چرا دیر کردم. لبخندی زد و گفت اتفاقا پیداست که اصلا باهات خوب نیست. چشم دیدنمو نداره. عجب، چرا؟ چیزی نگفتم و مهنازم دیگه چیزی نپرسید. وقتی برگشتیم عمارت جهان روی یکی از تخت‌ها نشسته بود توی حیاط عمارت. ما هم در حال خندیدن وارد عمارت شدیم و نزدیک جهان که شدیم همونطور نشسته گفت همیشه بخنده. بی هوا گفتم از چشم بد دور. مهناز بی توجه به کنایه‌ای که به جهان زده بودم کنارش نشست و گفت این ده خیلی قشنگه. چطور میگی چیزی نداره؟ البته که تابانم خیلی جاهای قشنگی منو برد. جهان گفت بله، تابان این جاها رو عین کف دستش میشناسه. راهمو سمت عمارت کج کردم و خواستم برم، اما گفتم زندگیم اینجا گذشته. مهناز به هوای آب خوردن رفت داخل.
جهان اما از کنار من گذشت و گفت شب کنار حوضم. باید حرف بزنیم. بی توجه به این حرفی که زده بود رفتم داخل. از دستش حسابی کفری بودم و هرس می‌خوردم. اون روز کمی با علی وقت گذروندم و تا شب از اتاق بیرون نرفتم. آخه دلم نمیخواست با جهان چش تو چش بشم. حتی موقع ناهارم علی رو به حلیمه دادم و خودم حال بدم و بهونه کردم و پایین نرفتم. ولی دیگه شب و نمیشد سر سفره نرفت. کنار بقیه نشستم و شامو خوردیم. مردا جدا نشستن و خانوما هم جدا. حالا حوصله حرف زدن رو نداشتم و سرمو گرم علی کردم. عالم خانوم همینطور داشت از عروسش و خانومیاش تعریف میکرد. پیدا بود اما که مهناز سختش و معذب. ولی خب مگه میتونست چیزی بگه؟ هرچی بود اون شب گذشت و همه رفتن تا بخوابن. عمارت که توی تاریکی فرو رفت و صدای خور و پف محمد بلند شد، از جا بلند شدم و کلافه از بیخوابی وسط رخت خواب نشستم که یهو از پنجره قدی کنارم چشمم به حیاط خورد و حس کردم کسی داخل حیاطه. تو اون مدتم متوجه شده بودم که محمد اونقدر خوابش سنگینه که اگه توپم کنارش سر می‌کردم بیدار نمی‌شد. واسه همین آروم بلند شدم و رفتم کنار پنجره ایستادم. حسم بهم درست گفته بود. جهان توی حیاط بود. درست در دیدرس اتاق من ایستاده بود. برگشتم سر جام ولی خوابم نمی‌برد. واسه همین آروم از جا بلند شدم و از اتاق زدم بیرون. انگار دیگه اختیارم دست خودم نبود و یکی منو میکشون سمت حیاط. میدونستم کارم اشتباهه و خطرناک. اما دل که این چیزا حالیش نمیشه. از در که بیرون رفتم جهانو جای همیشگی دیدم. ترس داشتم کسی منو ببینه. ولی انگار اون شب هیچ چیزی جلودار من نبود. نزدیکش که رسیدم غریدم. چیه مثل مجسمه ابوالهول اینجا ایستادی؟ بهت که گفتم منتظرم. میفهمی چه میکنی؟ اگه کسی ما رو... انگشتشو گذاشت جلوی دهنشو گفت سس. آروم باش تابان. ببین منو. فقط چند کلم حرف دارم. گفتم اما من ندارم. اگه نداری پس چرا اومدی؟ چون اومدی ایستادی اینجا و به اون پنجره زل زدی. تابان من نخواستم اینجوری بشه. به خدا که من نهایت تلاشمو کردم. به خداوندی خدا قسم. به جون خودت که لا اله الا الله. به خدا نخواستم تو رو از دست بدم. ولی در حالی که بغض چنگ انداخته بود به گلوم و حرص و عصبانیت کل وجودمو گرفته بود گفتم ولی دادی. تموم شد. تو رفتی سراغ زندگی خودت، منم زندگی خودم. موسی به دین خیش، عیسی به کیش خیش. کلافه و مستصل چنگی به موهاش زد و گفت نمیخوام ازم دلخور باشی. باشم و نباشم دردی از تو و من دعوا نمیکنه. فقط یه چیزی رو یاد گرفتم. اونم اینه که به حرف مرد جماعت هیچ اعتباری نیست. هیچ اعتباری. اما تابان کافیه جهان. کافیه. و برگشتم سمت ساختمون و آروم و بی سر و صدا در حالی که قلبم مثل گنجش توی سینم میکوبید رفتم بالا. به اتاق که رسیدم نگاهی به محمد انداختم و سعی کردم بخوابم. سرم روی بالش گذاشتم ولی نگاهم به حیاط بود. لعنتی به شیطون فرستادم و چشمامو بستم ولی نمیشد. با چشم بسته هم جهان جلوم بود. کلافه وسط رخت خواب نشستم. چقدر اون شب خدا رو شکر کردم که محمد بیدار نشده بود. که اگه بیدار میشد خون من حلال میشد. دستی توی موهام کشیدم و زیر لب گفتم آروم باش تابان. آروم. تو شوهر داری. اونم زن. تموم شد هرچی گفتید و شنیدید. بعدم دست روی قلب بیقرارم گذاشتم و گفتم خدایا خودت به قلبم آرامش بده. ولی مگه میشد؟ مگه این دل بی صاحب آروم میگرفت؟ هنوزم توی حیاط بود و کلافه قدم میزد. معلوم بود حالش اصلا خوش نیست. زیر لب گفتم لعنت به جهان. لعنت به روزی که تو رو دیدم و شناختم. لعنت به اون روزی که دل و دینم و بهت باختم. و باز خوابیدم ولی قلبم تو دهنم بود. از جا بلند شدم. لباسمو پوشیدم و چارقدم رو سرم کشیدم. نمیتونستم با اون حال سر کنم. لااقل باید حرفی بهم میزد. باید چیزی میگفت تا نقطه پایان اون حسا نمیشد. میدونستم دارم خودمو گول میزنم و اون کار از بیخوبان اشتباهه. ولی من تابان بودم. دختر رد کردن ممنوعه ها. از اتاق زدم بیرون و با خودم گفتم اگه کسی منو دید میگم میخوام برم مسترا. یا هزار تا بهونه دیگه میشد آورد. نباید میترسیدم. واسه همین با این حرفا به خودم دل و جرأت میدادم. آروم از در ساختمون زدم بیرون و جهانو دیدم که سمت حوض بود. جایی که فقط از اتاقای بالا دید داشت. انگار متوجه من شد.
ایستاد ولی من به راهم ادامه دادم. میرفتم پشت مطبخ. اونجا کسی نبود. یعنی دیگه توی اتاقای اون قسمت کسی نمیموند. چون جعفرخان تو این 1-2 سال اخیر سمت دیگه عمارت اتاقای جدید ساخته بود و خدمتکارا اونجا میموندن. متوجه شدم جهان دنبالم اومد. کمی که رفتم اما صداش آروم از پشت سرم اومد که گفت تابان. ایستادم. چشممو بستم تا آروم بگیرم. دلتنگ صداش بودم و دلتنگ این که اینطور صدام کنه تابان. اما خودم رو جمع و جور کردم. چون نیومده بودم دل بدم و قلوه بگیرم. در واقع اومده بودم حساب پس بگیرم. برگشتم سمتش. نگاهش نگاه همون جهانی بود که شبا تا دیر وقت با هم حرف می زدیم. و نگم از اون لحظه‌ای که نگاهم به نگاهش گره خورد و دلم هوری ریخت. انگار به آنی تموم خشم و عصبانیتم فروکش کرده بود و تموم شده بود. جهان کمی جلو اومد و گفت خوبی تابان، نباید وامی دادم. واسه همین نقابی به چهره زدم و عصبانی گفتم به تو چه؟ یعنی چی؟ یعنی همین. به تو چه که من خوبم یا نه؟ مگه اصلا مهمه؟ معلومه که مهمه. پوزخندی زدم و گفتم برو بابا، من گوشام درازه یا رو پیشونیم نوشته احمقم. این چه طرز حرف زدن تابان؟ چیه؟ منتظر یه صحبت عاشقونه بودی؟ نه، ولی چی؟ میخوام بهم حق بدی. چه حقی جهان؟ هان؟ چه حقی بدم؟ نمیخواستم و نباید جلوش گریه میکردم. نباید ضعف نشون میدادم. دستامو مشت کردم تا از ریختن اشکام جلوگیری کنم. روی کنده درختی که گوشه‌ای بود روبروم نشست. توی تاریکی محض هنوزم میتونستم نگاهش رو ببینم. نگاهی که حس میکردم فقط وقتی منو نگاه میکنه اونجوریه. سر بالا گرفت و گفت میدونم در حقت ناحقی کردم، ولی بپرس چرا تابان؟ بپرس. گفتم دلیلش هر چی که باشه و هر چی که بوده باشه مهم نیست. تو ناحقی نکردی جهان. تو منو رها کردی میون زمین و آسمون. ولم کردی. نه پام به زمین میرسید نه دستم به آسمون. میفهمی این حال یعنی چی؟ میدونم و معذرت میخوام. همین؟ معذرت میخوای؟ 7 ماه جهان، 7 ماه آزگار بی خبر ازت گذشت. حتی حاضر نشدی یه خبری بدی از خودت. با خودت گفتی به درک که تا با می خبر میمونه. مگه نه؟ نگو این حرفا رو. به خدا نتونستم. عذر بهتر از گناه میاری. من تو این ده چطور وقتی خواستم تونستم. خیلی تلاش کرده بودم اشکم سرازیر نشه. ولی سرازیر شده بود. صورتمو تون پاک کردم و گفتم هرچی بود تموم شد و رفت. فقط اومدم که نقطه آخر رو بذارم و برم. از جا بلند شد و کلافه جلو اومد و گفت تابان. دستمو جلوش گرفتم و گفتم ببین، حتی یه جواب قانع کننده نداری. حتی حرفی واسه دفاع از خودت نداری. گوش بده به من تابان. نتونستم. به خدا نتونستم مادرم رو راضی کنم. پوزخندی زدم و گفتم عجب دلیل محکمی. تابان جان، مادرم مریض بود. حالش خوب نبود. گفت آقم میکنه. گفت ازم نمیگذره. من مهنازو نخواستم. گفتم لیاقتشو نداری. نیومدم اینجا دلیل بیاری برام. تو زندگی خودتو داری، منم زندگی خودمو. تموم شد و رفت. فقط خواستم سنگینی بار دوشمو کمی سبک کنم. همین. و راه افتادم برم سمت ساختمون که گفت تابان. ایستادم. انگار وقتی صدام میکرد مسخ میشدم و نمیتونستم به حرفش گوش ندم. همونطور که ایستاده بودم احساس کردم صداش داره لحظه به لحظه نزدیکتر میشه. بوی عطرش که همیشه میزد پیچید توی دماغم و نفس عمیقی کشیدم. تا اون بود تا ابد توی ذهنم بمونه. جرأت برگشتنمو نداشتم. نمیخواستم تو اون حال باهاش چش تو چش بشم. همونطور ایستاده بودم که آروم زیر گوشم گفت ولی من دوستت داشتم. هنوزم دوستت دارم و تا روزی که تو این دنیام دوستت خواهم داشت. دیگه موندنم اونجا جایز نبود. رفتم سمت ساختمون و خدا رو شکر کردم که اون وقت شب همه خواب بودن و من تونستم بی درد سر برگردم به اتاقم. آروم وارد اتاق شدم و دیدم محمد کماکان غرق خوابه. خزیدم زیر لحاف و اونقدری گریه کردم که بالش زیر سرم خیس خیس شده بود. اونقدری بی صدا حقیق کردم که مطمئن بودم فردا از سردرد کور میشم. نمیدونم خوابم برد یا بیهوش شدم از بیخوابی اون حال بد. هرچی بود چشم باز کردم سر و صدایی از بیرون میومد.
سرم اندازه یک کوه سنگین بود. محمد نبود و این نشون میداد خیلی وقت صبح شده. دستی به سر و رو لباسام کشیدم و رفتم بیرون. همه سر سفره صبحونه بودن و با هم حرف می زدن. دلیل اون سر و صدا همین بود. سلامی دادم و دست و صورت شسته نشستم سر سفره. اولین نفر مهناز بود که گفت: تابان جون، خوبی؟ سرگرم علی شدم که کنارم نشسته بود و گفتم: خوبم. حاج جعفر اما حرف و ادامه داد و گفت: چشمات قرمزه بابا. محمدم گفت: حالت خوب نیست، واسه همین سراغت نیومدن. به جای من اما محمد گفت: جای نگرانی نیست حاج بابا. دیگه کسی حرفی نزد. زیر چشمی جهانو میپاییدم. جز یه استکان چای تلخ چیزی نخورده بود. کمی که گذشت رو بالم خانم گفت: اگه آماده اید راه بیفتیم. آماده ایم مادر. حاج جعفر اما گفت: هرچی میگم بیشتر بمونید، تو از اون ور عجله داری بری. کار دارم عمو جان. کارمون با محمدم تموم شده. پولم به حسابشه. ایشالله که پر برکت باشه واسهتون. اونا که بلند شدن تا برن، ما هم بلند شدیم. محمد کنارم ایستاد و گفت: من و تابانم تا شهر همراهیتون میکنیم. یعنی در واقع میخوایم بریم شهر. تا اونجا با همیم. بعدم رو کرد به من و گفت: برو آماده شو، میخوایم بریم. با این حرفش تازه یادم افتاد که امروز قراره جواب آزمایشو بدن. پس واسه همین گفته بود قراره بریم. واسه همینم دیگه سوال جوابی نکردم. رفتم بالا تا لباس بپوشم. علی رو همون پایین به حلیمه سپرده بودم و واسه اینکه موقع رفتن ما رو نبینه اونو برده بود توی حیاط. لباسمو که عوض کردم از اتاق که بیرون اومدم، جهانم همزمان با من از اتاقش بیرون اومد. چمدونشو برداشت و خودشو به من رسوند و گفت: تابان، حالت خوب نیست انگار. جوابشو ندادم که باز گفت: با تو هم تابان. بی توجه به سوالش گفتم: یا تو جلو برو یا من. دستشو به نشونه این که من جلو برم به سمت جلو گرفت و من سری از پله ها پایین رفتم. خوشحال بودم میرن و من باز با آرامش هر چند ظاهری میرسم. حداقلش این بود نمیخواستم مدام ببینمش و اینطور دغمرد بشم. پایین پله ها که رسیدیم اما هاجر خانم گفت: چه خبره انقدر میری شهر؟ گفتم: خبری نیست. تو گفتی و منم باور کردم. حیف که مهمون اینجاست. وگرنه میدونستم چی کار کنم. واقعا در توانم نبود که بخوام با هاجر خانم سر و کله بزنم. واسه همین از در زدم بیرون. کنار محمد که نشستم گفتم: مادر دیگه صبرش لبریز شده. امروز انشاءالله با خبر خوب برمیگردیم و اونم دیگه چیزی نمیگه. گفتم: اما اگه بفهمه واسه زندگی قراره بریم شهر، قیامت میکنه. آروم میشه. نگران نباش. اونش با من. و اینطور شد که اول و طول جهان از در عمارت زد بیرون و بعد از اون ما پشت سرش رفتیم که محمد گفت: اگه جهان زودتر اقدام کرده بود واسه خرید اون زمین، خونه بهتری میخریدیم. گفتم: خب الان عوض کنیم. تازه قولنامه کردیم. نمیشه دیگه. ولی خدایی از دایش با انصاف تره. لااقل حق تو تمام و کمال داد. حرفی هم نزد. محمد حرف میزد اما من هیچی نمیگفتم چون دلم نمیخواست از جهان حرف بزنم. ولی انگار اون و حرفش همه جا سر راه هم سبز میشدن. ورودی شهر که رسیدیم اتومبیل جهان ایستاده بود. محمد مجبور شد بایسته و پیاده شدیم تا مثلا خداحافظی کنیم. مهنازو بوسیدم و اون گفت: تو رو خدا تشریف بیاری تهران، این بار ما میزبان شما بشیم. زیر لب انشاءاللهی گفتم. عالم خانم منو کشید توی بغلش که جای تعجب داشت. روبوسی کرد اما آروم زیر گوشم گفت: بچسب زندگیت. همین یه جمله منو اونقدری ترسون که خودمو از بغلش بیرون کشیدم و ازش فاصله گرفتم. جهان با محمد خداحافظی کرد و بعدم رو به من گفت: مواظب خودت باش دختر خاله. تو دلم گفتم: دختر خاله و درد. کاش میتونستم خفت کنم جهان. اما به ظاهر سری به نشونه ی ادب تکون دادم و اونا رفتن و من و محمدم رفتیم سراغ کار خودمون. خدا رو شکر که دیگه حرفی از جهان و مسائل مربوط بهش زده نشد. اول جواب آزمایش رو گرفتیم که پرستار همونجا با خوشرویی گفته بود که من آبستنم. لبخندی نشست روی لبم. شاید اون بچه میتونست منو از اون حال و هوا در بیاره. شاید میتونست تلنگری بشه به من که به جهان و مسائلش فکر نکنم. ولی خودمم خوب میدونستم اگه در ظاهرم این اتفاق بیفته، یه جایی ته ذهن و ته قلبم یکی به اسم جهان هست که هرگز نمیتونم فراموشش کنم. محمدم خوشحال بود، ولی بنا به اخلاقی که داشت خوشحالیشو اصلا بروز نمیداد. با این حال از بیمارستان که اومدیم بیرون گفت: بچه خوش قدمیه.
آروم گفتم انشالله. محمد رفت سمت اتومبیل و گفت زود باش بیا که بریم یکم وسایل واسه خونه بخریم. بعدم باید برگردیم ده و 2 خبر رو به اهل خونه بدیم که به قول تو قیامت به پا بشه. گفتم کاش میذاشتی میگفتیم بعد وسایل بخریم. چیه؟ میترسی پشیمون بشم؟ نمیدونم. میگم شاید هاجر خانم اجازه نده یا راضی نشه ما بیایم شهر، یا حتی مریم. تابان اینو تو گوشت فرو کن. من وقتی تصمیمی میگیرم هیچ کسی نمیتونه اون تصمیم رو عوض کنه. خب من تصمیم گرفتم فعلا با تو بیام اینجا زندگی کنم و 1-2 سال بعدم مریم و بچه‌ها رو بیارم. و سلام. گفتم خب اگه گفتن چرا الان با تابان میری و با مریم نمیری چی؟ خیلی ساده است. چون اینجا تو خونه داری. مریم که نداره. اگه هرسی چیزی بهش رسیده بده براش خونه میگیرم. به ناچار گفتم چی بگم؟ اینم هست. تو کاریت نباشه تابان. من حلش میکنم. اون روز تا حوالی ظهر با محمد چند تا مغازه رفتیم و یه سری وسیله واسه خونه خریدیم. دروغ چرا؟ خیلی خوشحال بودم که زندگی مستقلی قرار بود واسه خودم تشکیل بدم. یه زندگی بدور از حضور دیگران. همون چیزی که زمانی که مجرد بودم قبل از اون بلایی که رسول به سرم بیاره توی رویاهام واسه خودم تصور میکردم. فقط اگر فکر جهانم از سرم بیرون میرفت گمون میکردم شاید زندگی بخواد روی خوششو بهم نشون میده. ولی فکر جهان لحظه ای رهام نمیکرد و مدام تو سرم میچرخید. کارمون که تموم شد برگشتیم امارت. سر راه محمد چند کیلو شیرینی شهری خرید و با هم رفتیم سمت ساختمون. تازه داشتن سفره ناهار رو مینداختن. علی تا منو دید دوید جلو. بغلش کردم و لباسی که براش خریده بودم و دادم دستش. محمدم لباسی که واسه دختراش گرفته بود و برد و بهشون داد. هاجر خانم اما گفت خیر باشه. زن و مردی زیادی شاد و شنگولید. حاج جعفر نگاهی بهمون انداخت و گفت خدا رو شکر. انشاءالله همیشه خوش باشید. اخمای مریم اما رفت توی هم. مناسبت شیرینی چیه محمد؟ نشستیم و محمد گفت میگم مریم بشینی تا بگم. سر سفره نشستیم و محمد بدون هیچ مقدمه چینی گفت تابان آبستنه. حاج جعفر اولین کسی بود که گفت مبارک باشه و هاجر خانمم پشت بندش گفت قدمش مبارک باشه. ایشالله که پسردار بشی و دشمنت شاد نشه. خواستم حرفی بزنم که محمد اشاره کرد چیزی نگم. مریم اما ناراحت گفت انگار بچه اولشه. زشته به خدا بعد از 3 بچه اینطور شیرینی گرفتین و انقدر خوشحالی. حرفشو زد و خواست از سر سفره بلند بشه که محمد گفت بمون مریم. حرفم هنوز تموم نشده. تابان آبستنه و بچه هم ایشالله که سالم به دنیا میاد. حاج جعفر زیر لب گفت انشالله. محمد انگار مردد بود میونه گفتن و نگفتن اون حرف. با اینکه گفته بود تصمیم منه، ولی پیدا بود براش سخته بخواد اون حرفو به زبون بیاره. با این حال کمی که گذشت و همه مشغول غذا خوردن شدن گفت من یه تصمیمی گرفتم. سرا همه برگشت سمتش. نگاهی به حاج جعفر انداخت و گفت بارها به حاج بابا هم گفتم که اونم تو این تصمیم همراه من باشه، ولی خب قبول نکرده. منم تا حدی میتونم طبق خواسته دیگرون زندگی کنم. من و تابان و علی میریم شهر واسه زندگی. هاجر خانم و مریم همزمان گفتن چی؟ میریم شهر واسه زندگی. هاجر خانم یهو طوری عصبانی شد که شاید تا اون روز کمتر دیده بودم و گفت بی خود، من یه بچه بیشتر اینجا کنارم ندارم. تو هم میخوای منو ول کنی و بری؟ من که میدونم همه این آتیشا از گور تو بلند میشه. منظورش من بودم. واسه همین گفتم ربطش به من چیه هاجر خانم؟ پسرتون تصمیم داره بره. تو زیر پاش نشستی دیگه. وگرنه چرا این همه سال نخواست بره؟ و دقیقاً حالا که تو پا گذاشتی تو زندگیش میخواد بره. از روز اول قصد و نیتت همین بود که بچه‌هامو ازم دور کنی. اون از رسول که مرد و تموم شد، اینم از محمد که میخوای به زور ببریش غربت. این بار محمد جواب داد نه من کسیم که تحت سلطه کسی باشم؟ نه خدا وکیلی من اینجور آدمیم. هاجر خانم نیم نگاهی بهش انداخت و گفت نه والا نبودی، اما انگار حالا هستی. مریم با عصبانیت گفت خوبه والا، دیگه یه باره بگو بچه‌هاتم بچه‌های تو نیستن و خلاص. حرف بی خود نزن مریم. من کی همچین حرفی زدم؟ کی کوتاهی در حقشون داشتم؟ کوتاهی از این بدتر که بچه یکی دیگر رو میبری شهر، بچه‌های خودت توی ده میمونن. حاج جعفر بی توجه به حرفای جمع گفت پس آخرش کار خودتو کردی محمد. حاج بابا
بارها گفتم من نمیتونم دیگه تو این ده بمونم. مطمئنم باش که دست تنها نمیذارمت. از شهر تا اینجا که راهی نیست. میرم و میام. ولی خب دلم یه زندگی بهتر میخواد. اینکه بچه‌هام توی شرایط بهتر زندگی کنن و بزرگ بشن. حاج جعفر همونطور که نگاهش به روبروش بود گفت انشاءالله هرچی خیر پیش بیاد. من که حرفی نزدم. مریم باز با عصبانیت گفت بچه‌ها توی شرایط بهتر باشن. اینا بچه‌های تو نیستن. اینا حق زندگی بهتر ندارن محمد. تو داری حق اینا رو میدی به بچه تابان. محمد گفت آروم بگیر مریم. من فرقی نمیذارم. فعلا شرایط گرفتن 2 خونه رو ندارم. بچه‌ها برسن سن مدرسه، شما هم میبرم شهر. خب تابان بمونه ما میریم شهر. اون بمونه چند سال دیگه بیاد شهر. محمد کلافه گفت تابان خونه از خودشه. تو هم اگه پول داری بده خونه بگیرم. هاجر خانم اونقدری تحت فشار بود که بی توجه به حاجی و محمد گفت تابان گورش کجا بود که کفنش باشه؟ خونه ی تابان چه غلطا؟ حاج جعفر بهش توپید. هاجر مگه دروغ میگم حاجی؟ دختر گدایی که معلوم نیست از دوریشش کجاست آوردید کردید تاج سرتون، نمیفهمید داره زندگیمونو میپاشه از هم. محمد سری تکون داد و گفت نه چرا بی ربط میگی؟ ارسی که نصیر خان بهش داده بود و داد واسش خونه خریدم. چون من نمیخواستم زمینای اینجا رو از دست بدم. واسه همینم فعلا نمیتونم 2 خونه بگیرم و اینکه فعلا صلاحه مریم و بچه‌ها اینجا بمونن. هاجر خانم بلند شد و گفت دیگه من بی ربط میگم. نه باشه تو بمون و زنت. و گذاشت و رفت تو اتاقش. محمد خواست بره دنبالش که حاج جعفر گفت بشین آقا آروم میشه. مریم هم با حالت قهر رفت توی اتاق. بچه‌ها نشسته بودن و ما رو تماشا میکردن که حاجی بهشون گفت شماها بخورید غذاتونو. یالا تابان تو هم شروع کن. خودش هم شروع کرد به خوردن. محمد و من اما فقط با غذا بازی کردیم. بچه‌ها که بلند شدن ما هم از سر سفره بلند شدیم. محمد رفت سراغ کاراش و منم توی اتاق بودم. حلیمه که اومد توی اتاق منو بغل کرد و گفت مبارک باشه. مطمئن بودم که آبستنی. لبخند کمجونی زدم و گفتم فقط خدا بدادم برسه با بلقیس. بفهمه رفتم شهر ببینم چه بلایی به سرم بیاره. بهش نگو. عصری بریم پیشش بگیم نمیدونی. بذار دلشو نشکنیم. میدونی که حالا احوال خوبی نداره. گفتم آفرین بهت حلیمه. چه فکر خوبی. باشه میریم. میگم تابان. انگار محمد گرد و خاک کرده. سر خونه شهر. گفتم ای همچین بگی نگی. حالا واقعا میرید؟ آره امروز یه سری وسیله خریدیم. بقیه‌شو هم کم کم جور میکنیم. سخته. نه. چی؟ خب تو تنها اونجا. محمدم که باید بره و بیاد و تو تنها میمونی. گفتم من از خدامه محمد بیاد و 12 ماه سالا هم اینجا بمونه تا من تنها باشم. عقل نداری دختر. بی توجه به حرفش گفتم میگم حلیمه آماده باش احتمالاً تو هم با همون بیای. متعجب گفت من کجا؟ گفتم شهر دیگه. توقع نداری من با 2 بچه تو شهر غریب تک و تنها بمونم. میگی تنهایی خوبه اون وقت میخوای منو ببری چی کار؟ میشناختمش. میدونستم تو دلش قنداب میکنه. ولی به روی خودش نمیاره. هرچی بود اون روزا گذشت و هاجر خانم با من و محمد قهر بود. و حتی کلامی با همون حرف نمیزد و مریم هم مدام نق میزد. حتی سر بچه‌های خودش هم غر میزد. این اخلاقش اما دقیقاً خود هاجر خانم بود. ظاهراً بدجور به خالش کشیده بود. با محمد کم و کسری خونه رو تکمیل کردیم و محمد حاجی رو هم برده بود و خونه رو دیده بودن. روزی که قرار بود به طور کامل بریم شهر زندگی کنیم، من حدوداً 2 ماه باردار بودم. حال روز خوبی هم نداشتم. حالت هوایی که مدام داشتم و این که نمیتونستم چیزی بخورم از یه طرف، شیطنت‌های علی هم از طرف دیگه، باعث شد خود محمد پیشنهاد بده که حلیمه هم همراه ما بیاد شهر. هاجر خانم وقتی فهمید قیامت به پا کرد. دستش رو زد به کمرش و گفت خوبه والا. میخوای منم بیام کلفتی خانومو بکنم؟ محمد که اون روزا سعی میکرد دل مادرش رو به دست بیاره و آرومش کنه گفت نکن ننه جان. بذار با آرامش بریم سر زندگیمون. زندگی تو اینجاست. حالا داری خودتو آلاخون والاخون میکنی بماند. ننه حرفشو زدیم. دیگه نمیخوام چیزی بشنوم. حلیمه هم میاد کمک تابان. والا انگار تخم 2 زرده گذاشته. آبستنه مثل هزارون هزار تای دیگه. ربطی به آبستن بودنش نداره.
من مدام شهر نیستم و خونه یکی باید پیششون باشه. نمیشه که زن جوون تو خونه تنها بمونه. خب دردت چی بود؟ تو که میخواستی ده باشی خودتو آواره کردی. لا اله الا الله. باز برگشتیم سر خط ننه. اون روز هر طور بود بالاخره ما با هم راهی شدیم. مریم اما اون روز حتی از اتاقش بیرون نیومده بود و ما بدون بدرقه کسی رفتیم تا زندگی جدیدمون رو شروع کنیم. البته که به مریم حق میدادم. ولی خب این مسائل به من ربطی نداشت. یعنی اصلا محمد اجازه دخالت به من نمیداد. مستقر شدن تو خونه جدید خیلی راحت انجام شد. محمد معمولا صبح میرفت و بعد از غروب برمیگشت. گاهی هم شبا میمونده و روز بعدش میگفت کارم طول کشید، ارزش رفت و آمد نداشت. منم عین خیالم نبود. تازه ترجیح میدادم شبای بیشتری رو اونجا پیش مریم بگذرونه. چون حسم به محمد اونقدر خنثی بود که اصلا حسادتی نسبت به مریم نداشتم. خلاصه که حلیمه کمک حال خوبی واسم بود. هم مراقب علی بود، هم کارای خونه رو انجام میداد. و به قول خودش کارای این خونه در برابر کارای عمارت انگار خاله بازی بود. تابستون تموم شده بود و ما 3 ماهی بود که توی شهر مستقر شده بودیم. توی اون مدت هم 2-3 باری با محمد رفته بودیم و سری به ده زده بودیم. البته علی بیشتر میرفت چون محمد میگفت ننه دلش واسش تنگ میشه و میبرم تا ببینتش. آخه وقتی قرار بود بیایم شهر، هاجر خانم پاشو کرده بود توی کفش که باید علی پیش اون بمونه. بماند که محمد و حاج جعفر چقدر تلاش کردن تا تونستن قانعش کنن که علی همراه من باید بیاد. واسه همینم علی رو تون محمد میبرد بریدنش. اما من همون 2-3 باری هم که رفتم با اخم و تخم هاجر خانم روبرو شدم. هنوزم با هم حرف نمیزد. یادم اوایل پاییز بود و کار محمد کمتر شده بود و بیشتر شهر میمون که یکی از همون روزا در حالی که توی مهمون خونه نشسته بود و داشتم چای رو جلوش میذاشتم نگاهی به شکمم انداخت که کمی بالا اومده بود و گفت اینم داره واسه خودش بزرگ میشه. دستم رو روی شکمم گذاشتم و گفتم آره دیگه، نصف بیشترش گذشته و کم مونده که به دنیا بیاد. ایشالله. تابان، یه چیزی میخوام بگم. بگو. از الان تا بهار که کارامون تو ده شروع بشه من بیکارم. یه مقدار پول من دارم. اگه تو هم شریک بشی با پولی که جهان بابت زمین داده میتونیم کاری را بندازیم و کاری هم اینجا داشته باشیم. گفتم چه نیازی به کار دیگه داری؟ ما که خدا رو شکر نیاز مالی نداریم. ولی آدمی تا میتونه باید کار کنه. آینده این بچه‌ها باید تامین باشه. سهم علی رو هم وارد کار میکنم تا وقتی که بزرگ شد سرمایه‌ای داشته باشه و بتونه از پس زندگیش بر بیاد. سهم تو هم جدا میشه. یه زمانی اون وقتا که رسول زنده بود مدام به این اخلاق محمد خورده میگرفت و میگفت محمد همه چی رو 2 تا 4 تا میکنه. زندگی رو مدام روی حساب و کتاب پیش میبره. رسول معتقد بود زندگی رو باید خوش گذرون. باید ازش لذت برد. نه مثل محمد که همش سرش به حساب و کتاب باشه. واقعا محمد همین بود. تو تموم زندگی دنبال این بود که بتونه از هر فرصتی نفع مالی ببره و خب چی بهتر از این که من خیالم از بابت آینده بچه‌هام راحت باشه. واسه همین قبول کردم و پولمو سپردم به محمد و محمد خیلی زودتر از اون چه که فکرشو می‌کردم کارشو راه انداخت. انگار از خیلی وقت پیش روش فکر کرده بود. مغازه‌ای اجاره کرد و کارشو شروع کرد. دیگه کمتر ده میرفت و بیشتر وقتشو صرف مغازه میکرد. گاهی بهش میگفتم محمد تو انقدر وابسته این مغازه‌ای چطور تابستون میخوای بریده؟ اما اون میگفت شاگرد میگیرم. اینجا رو که ول نمیکنم. واسه همینم از همون اهالی ده خودمون شاگردی رو آورد واسه خودش که هم مراقب مغازه بود هم کار رو یادش میداد. هرچی که بود زندگی من رو روال عادی خودش پیش میرفت. 1 ماهی مونده به تولد بچه بود. حسابی سنگین شده بودم. یه روز محمد که اومد خونه صدا زد تابان. بله. به سختی خودم رسوندم به در خروجی و محمد گفت داره مهمون میاد. مهمون؟ کی؟ ننه و حاج بابا فردا میان. گفتم قدمشون سر چشم. راستش حاج بابا واقعا قدمش به چشم بود. ولی هاجر خانومو خدا به خیر میکرد. با حلیمه همه چیزو اون روز آماده کردیم که بریم برای استقبال از مهمونا. روز بعد هاجر خانم و حاجی از راه رسیدن. یعنی خود محمد رفته بود پیشون. هاجر خانم وارد خونه که شد اخماشو کشید تو هم و گفت از اون عمارت پر دبدبه و کبکبه اومدید بیرون که تو این لونه مرغ زندگی کنید؟ اینجا اصلا میشه نفس کشید؟
واقعا خلایق هرچه لایق. حاجی اما بهش توپید. حاجر زبون به دهن بگیر. با پشت دست زد توی دهنش و گفت بیا. آها من لال میشم. خوبه؟ لا اله الا الله. هنوز نیومده شروع کرده بود. اومدن داخل و هاجر خانم به هر چیزی با اخم و تخم نگاه میکرد. سفره ناهارو که حلیمه انداخت به سختی سر سفره نشستم. هاجر خانم باز نتونست خودش رو کنترل کنه و گفت توی خونه کوچیکی هیچ کاری هم که نمی کنی. خب دیگه همین میشه. نفست بالا نمیاد. خدا میدونه چطور میخوای زایمان کنی. دیگه نتونستم تحمل کنم و گفتم هاجر خانم من سر علیم همین بودم. یادتون که نرفته. با گوشه چارقدش اشکش رو پاک کرد مثلا و گفت من اون موقع داغ اولادم رو دیده بودم. هیکل تو رو که نمیدیدم. محمد اشاره ای زد حرفی نزنم. خودم هم ترجیح همین بود که چیزی نگم. نهار رو که خوردن بدون هیچ منظوری گفتم اگه خسته اید میتونید برید تو اتاق استراحت کنید. که یهو پرید بهم. تو خونه یه بچه خودم بهم امر و نهی میکنی؟ حاج جعفر با ساقط نیورد. هاجر خانم اگه اومدی که اعصابمون رو خورد کنی تا همین امروز برگردیم امارت. و اینطور شد که بالاخره سکوت کرد و چیزی نگفت. از اون روز صبح محمد و حاجی میرفتن مغازه و ما میموندیم و غرغرای هاجر خانم. واقعا کلافمون میکرد. منم با اون حال حوصله نداشتم که بخوام باهاش کلکل کنم. اما هر روز منتظر بودم که بگن میخوام برگردن. ولی نه. انگار قرار بود موندگار بشن. چون هاجر خانم مدام به علی میگفت اومدم داداشتو بذارم بغل تو برم. هر بارم این حرفو میزد رو ترش میکردم که چیزی بگم. ولی حلیمه مانعم میشد. 1 ماهی از اومدن هاجر خانم و حاج بابا گذشته بود که یه روز دمدمای ظهر دردم شروع شد. کنار دیوار نشستم و حلیمه ترسیده چادر سرش انداخت و رفت تا محمدو خبر کنه. هاجر خانمم مدام میگفت اینجا دستنها چه کنم؟ اگه ده بودیم بلقیس بود. اما اینجا چی؟ و مدام از این حرفا میزد. داشتم از درد میمردم که محمد اومد داخل و گفت یالا تابان. یالا باید بریم شفاخونه. هاجر خانمم مامانه شد و گفت شفاخونه نمیخواد. دیگه در این حد هستم که بچه به دنیا بیارم. محمد اما کلافه گفت ننه آخه تو کی بچه به دنیا آوردی؟ مگه قابله ای؟ نخوردم نون گندم اما دیدم دست مردم. دیدم که چطور به دنیا میارن. بره شفاخونه که چی بشه؟ مگه ماها که نرفتیم بچه هامون چشونه؟ ننه کوتاه بیا. تابان تو هم پاشو. و خواست کمک کنه که منو بلند کنه ولی هاجر خانم همون حرفا رو میزد و مانع میشد. دست آخرم محمد داد زد حلیمه ننه رو بکش عقب. حلیمه بازوی هاجر خانم رو گرفت و با کلی معذرت خواهی ازش میخواست بره عقب تا بالاخره محمد تونست منو بلند کنه. و به هر بدبختی بود تا اتومبیل رفتم و محمد مدام میگفت نترس الان زود میرسیم. چقدر گذشت و من چی کشیدم میونه اون دردا بماند. اما بالاخره رسیدیم شفاخونه و بعد از چند ساعت بچه به دنیا اومد. پرستاری که بالا سرم بود بچه رو بالا گرفت و گفت ماشاءالله ببین چه بچه‌ای زاییدی. صدای گریه‌اش که بلند شد چشمامو بستم. ولی صداها رو میشنیدم که میگفتن ماشاءالله عجب جونی داشت. چه بچه‌ای زاییده. اون یکی میگفت تازه طولی هم نکشید. در حد 2 ساعت. یکی دیگه هم میگفت ولی زن خوشگله. ایشالله دختره به مادرش بکشه. پس دختر بود. واسه من که فرقی نداشت. برای هر کسی فرق داشتم خودش باید مشکل خودش رو حل میکرد. منو بردن توی اتاقی و طولی نکشید که حلیمه و محمد از راه رسیدن. از صورت محمد اما درست متوجه نمی شدم که ناراحت یا خوشحال. البته که خوشحال نبود. اینو تقریبا مطمئن بودم. حلیمه تا منو دید گفت خوبی دردت به سرم؟ خوبم حلیمه. این دیگه چه جورش بود؟ اصلا نذاشتم بیاین بالا سرت. گفتم خب اینجا شفاخونه است. خونه که نیست. کلی پرستار اونجا بود و شما کاری نیاز نبود انجام بدید. حرف می زدم. ولی دروغ چرا؟ نگران واکنش محمد بودم. اگه میخواست نسبت به دختر منم مثل دخترای مریم باشه چی؟ اون وقت زندگی خیلی سخت‌تر از الان میشد واسم. محمد جلو اومد و گفت خوبی؟ خوبم. شما اومدید اینجا علی؟ نگران نباش. پیش ننست دیگه. پس هاجر خانم زحمت اومدن نکشیده بود. اون روزو موندم شفاخونه و حلیمه هم پیشم بود. محمد که رفت و حلیمه گفتم محمد چیزی نگفت. درباره چی؟ این که بچه دختره.
حرفی نزد. فقط گفت قدمش مبارکه. سری تکون دادم و دیگه چیزی نگفتم. فردای اون روز مرخص شدیم و من همراه با دخترک توپل مپلم برگشتم خونه. اما هاجر خانم پیدا بود حسابی شاکیه، چون از در ساختمونم بیرون نیومد. حاج بابا اما سر بچه رو بوسید و گفت صحیح و سالم باشه. هاجر خانم ولی حتی نیم نگاهی هم به بچه ننداخت. هاجر خانم و حاج بابا 4 روز بعد از به دنیا آمدن دخترم که اسم طلا رو براش گذاشتیم تصمیم به رفتن گرفتن. در واقع هاجر خانم حاج بابا رو کلافه کرد و اونم گفت بریم. احساس می‌کردم از بس سر هر چیزی بهونه میگیره و غر میزنه و ناشکری میکنه و از شانس بدش میناله که اینطور عروساش همه دخترزا شده بودن. خلاصه که محمدم که انگار خودش خسته شده باشه بی هیچ حرفی قبول کرد برشون گردونه ده. اونا که رفتن زندگی برگشت به روال عادی. محمدم نه ذوق و شوق آنچنانی واسه طلا داشت، نه اینکه خیلی بی توجه بود. خیلی عادی بود و معمولی. البته من توقع بیشتری ازش نداشتم، چون رفتارشو با دخترای مریم هم دیده بودم. هرچند با مرور زمان متوجه شده بودم که وقتی با علی حرف میزد نگاهش به علی فرق داشت تا نگاهش به طلا و همین دلمو چنگ میزد. با خودم میگفتم مگه دخترها چه گناهی داشتن که باید مورد بیمهری و بی‌توجهی قرار بگیرن. اما هرچی که بود زندگی من همین بود. اخلاق محمدم نمیتونستم تغییر بدم. طلا 2 ماه بود که بازکارای ده شروع شد و رفت و آمدای محمد زیاد شد. کل عید نوروز و خونه حاج بابا گذرونده بودیم و من هیچ روزی از دست نیش و کنایه های مریم و هاجر خانم در امان نبودم. طلا دختر قشنگی بود. بیشتر شباهت من داشت و همین منو خوشحال میکرد. درسته محمدم آدم بد قیافه‌ای نبود، ولی خب قیافش در حد مرد بودنش خوب بود. نه واسه یه دختر. تعطیلات که تموم شد ما هم برگشتیم شهر. خوشحال بودم که از دست هاجر خانم و مریم بالاخره رها میشم. زندگی میگذشت و بچه‌ها بزرگ میشدن. منم درگیر 2 بچه و خونه زندگی بودم و هیچ وقتی واسه فکر کردن نداشتم. فقط گاهی شبا وقتی همه میخوابیدن میشستم و به فکرام اجازه جولان میدادم. فکر من اما همیشه میرفت سمتی که نباید بره. میرفت سمت جهان. اگه هر آدم عاقلی بود ازش بدش میومد. ازش متنفر میشد. ولی من هنوزم با بی‌عقلی تموم دوستش داشتم. شبایی که محمد بود وقتی ذهنم میرفت سمت جهان، نگاهی به محمد که صورتش از خستگی غرق خواب بود مینداختم و از خودم خجالت میکشیدم. ولی خب گاهیم به خودم حق میدادم که توی خیال خودم واسه خودم زندگی کنم. اون زندگی که حسرتش به دلم مونده بود. اواسط تابستون بود که باز فهمیدم باردارم. یادمه حلیمه وقتی فهمید عصبانی گفت دختر چه خبرته؟ بچت هنوز 7 ماه هست. چرا حواست به خودت نیست؟ سرمو انداختم پایین و گفتم به خدا که دست من نیست حلیمه. حلیمه که فهمید حرفش به جا نبوده گفت والا چی بگم؟ 2 بچه 4 ساله و 7 ماهه داری. بازم الان باردار شدی. واسه خودت میگم. دروغ چرا؟ خودمم از این که دوباره باردار شده بودم خیلی ناراحت بودم. ولی خب چیزی بود که پیش اومده بود و باید میپذیرفتمش. محمد که خبر رو شنید خیلی بی تفاوت گفت قدمش مبارک باشه. راستش این بار غیر از مشکلات بارداری دلهوره اینو هم داشتم که بچه پسر بشه، چون میدونستم محمد دلش یه پسر همخون خودش رو میخواد. پسری که از خودش باشه، تنی باشه. منم از بس در این مورد فکر کرده بودم، عذاب وجدان داشتم. یادم 3 ماه باردار بودم که یه بار که محمد رفته بوده و اومده بود خبر آورد که بلقیس فوت شده. بلقیس با اینکه حضور دائمی توی زندگی من نداشت، ولی تو دوره‌ای که با رسول زندگی می‌کردم خیلی کارا واسه من کرده بود. خیلی جاها به دادم رسیده بود و مهمتر از همه این که تنها کسی که توی شرایط بد مادرم در خونش رو به روش باز کرده بود بلقیس بود. حلیمه که واقعا بلقیس رو دوست داشت، از شنیدن خبر فوتش چند روزی حالش بد شده بود. دلم می‌خواست واسه تشییع جنازش برم، ولی محمد نذاشت. از اون طرف اما محمد حریف حلیمه نشد و اون همراهش رفته. روزایی که حلیمه نبود واقعا میفهمیدم تنهایی بار اون زندگی رو به دوش کشیدن چقدر سخته. حلیمه یه هفته ای نبود و تو اون یه هفته من بارها از خستگی زده بودم زیر گریه. علی بچه یه شر و شیطونی بود و طلا هم یه بچه 10 ماهه که سر هر چیزی میخواست کنجکاوی کنه. منم اونقدر حاملگیام بد بود که حال حوصله خودمم نداشتم، چه رسد به بچه. و اونقدر اون مدت به هم سخت گذشت که روزی که حلیمه برگشت انگار 1 سالی بود ندیده بودمش.
بغلش کردم و گفتم خدا تو رو از من نگیره حلیمه. به خدا بدون تو دق کردم. نگران نباش. خدا بیکار نیست کسی رو از کسی بگیره. حلیمه ناراحت بود ولی خوب بلد بود زندگی رو پیش ببره. کاروبار محمد توی شهر خوب پیش میرفت و تونسته بود کارش رو توسعه بده. گاهی هم میگفت همینطور پیش بره مغازه رو هم میخرم. سهم منو هم جدا میکرد و میگفت فرات نگه میدارم که روزی که من نباشم دست جلوی کسی دراز نباشه. در کل محمد مرد خوبی بود. شاید مرد ایدئال خیلی از زنا بود. کسی که واسه رفاه خانواده‌اش هر کاری میکرد و چشم ناپاک نبود. اما خب ایدئال من نبود. البته که دیگه بهش خو گرفته بودم و وقتایی که میگفت اگه من نباشم از صمیم قلبم میگفتم خدا نکنه. اما ته ته قلبم محمد اون مردی نبود که من دلم میخواست. یادم عید اون سال ده نرفتیم چون من ماه آخر بارداری بودم و رفت و آمد واسم سخت شده بود. درست راهی نبود تا ده ولی همونم واسه من سخت بود. برای همینم اهل عمارت اومدن شهر. توی اون خونه کوچیک اون همه آدم واسه 2 هفته میخواستیم بمونیم. حاج بابا اما با وجود اینکه هنوز سر پای خودش بود اما حال خوشی نداشت. گاهی به محمد میگفتم حاج بابا رو که اینجوری میبینم دلم میگیره. اما اون میگفت همین که سر پاست باید خدا رو شکر کنیم. میگفت نگاه نکن هنوز صاف راه میره و هیبتش تو چشمه. سن و سالی ازش گذشته و مریض احوالیش واسه همونه. و واقعا هم راست میگفت. ولی هرچی هم که سن و سالش بود بالاخره ستون اون خانواده اون مرد بود. بعد از 2 هفته مهمونا که راهی ده شدن خوشحال بودم که هاجر خانم نخواسته بمونه تا تولد بچه. 1-2 بار اما شنیدم که میگفت دیگه دختر زاییدن که انتظار نداره. اون سال مریم و بچه‌هاش هم بودن و مریم مدام به محمد غر میزد که دیگه نمیتونم بچه‌ها رو کنترل کنم. ما هم باید بیایم شهر. میگفت نمیتونم با 3 تا بچه اونجا بمونم، اونم دست تنها. محمدم مدام میگفت شرایطم جور بشه در اولین فرصت شما هم میاید. اما این شرایط انگار قرار نبود جور بشه. چون محمد اگه میخواست میتونست اونا رو هم بیاره. ولی مدام میگفت تا وقتی که اولین دخترم به سن مدرسه برسه صبر میکنم. و هیچ طوره از این حرفش کوتاه نمیومد. یکی از اخلاقای بد محمد البته همین بود. این که حرف خودش بود. کاری نداشت که چی میگه و چی میخواد. مهم نظر و تصمیم خودش بود. هرچی اون میگفت درست بود و هرچی بقیه میگفتن غلط. خلاصه که مهمونا برگشتنده و من 1 ماه بعد در ارتسایمان اومد سراغم. و این بار خدا پسرکی سبزه به هم داده بود. برعکس علی و طلا که پوست روشنی داشتن، اون پوستش سبزه بود. اون روز از صبح حلیمه کنارم بود تو شفاخونه. اما بعد از ظهر که شد، اون رفت خونه و محمد اومد تا با هم برگردیم خونه. صورت محمد اما این بار میخندید و واسه اولین بار میدیدم که خوشحالیشو اینقدر علنی نشون میده. به محض اینکه سوار اتومبیل شدیم گفت خبر رسوندم ده، فکر کنم تا غروب همه برسن. جاش نبود ولی باید میگفتم کاش نمی اومدن. میدونستم چون بچه پسر شده هاجر خانم راهی شده. وگرنه که گفته بود دختر زاییدن که انتظار نداره. و اینطور شد که عصر اون روز هاجر خانم و حاج بابا از راه رسیدن. اما اصلا اون هاجر خانم با هاجر خانم 1 ماه قبل کلی فرق داشت. مدام به حلیمه میگفت چیزای مقوی بهش بده بخوره که شیر داشته باشه. میگفت محمد به هم گفته زایمان سختی داشته پس باید حسابی بهش رسیدگی بشه. منم دور از جون گوشام دراز بود و نمیدونستم واسه چیه. حاج بابا اسم پسرمونو احمد گذاشت. هرچند دوست داشتم اسم دیگه ای داشته باشه. ولی خب حرفی هم نزدم. چون از حق نگذریم واسه علی به هم اختیار کامل داده بود تا خودم اسم بچه رو انتخاب کنم. به بچه‌ها که نگاه می‌کردم باورم نمی‌شد که تو سن 22 سالگی 3 تا بچه داشته باشم. 3 تا بچه‌ای که از گوشت و پوست و استخون خودم بودن. حاج جعفر اما برگشته بوده و محمدم در حال رفت و آمد بود. موندن هاجر خانمم مکافات بود. حلیمه تفلک مدام در حال انجام دستورات اون بود ولی خب هر چیزی هم تا یه حدی هست و بعد از 1 ماه گفت که میخواد بره. هاجر خانم که رفت کمی آرامش به خونه برگشت. ولی با 3 تا بچه واقعا سخت بود. خصوصا که احمد بچه بیقراری بود و اصلا مثل 2 تای قبلی نبود و مدام گریه میکرد. محمدم که بیشتر اوقات در حال رفت و آمد بده بود و هر وقت هم من شکایت میکردم و میگفتم چرا انقدر تنها میذاره، میگفت باید زندگی رو جمع و جور کنم. میگفت توی این خونه با 3 تا بچه خیلی سخته. باید به فکر خونه بزرگتری باشیم. خلاصه محمد برای رفاه ما هر کاری میکرد.
از طرفی هم میخواست کاری کنه که بچه‌های مریم هم بیاره شهر. میگفت اونا هم حق زندگی بهتر دارن. اونا هم بچه‌های منن. حق داشت. ولی اینجوری که غرق کار شده بود، ما دیگه رسما محمد رو نمیدیدیم. یادم احمد 6 ماهه بود که خبر رسید نصیرخان فوت شده. وقتی محمد این خبر رو داد، گفتم ای وای، چرا؟ عمر دیگه دختر، چرا نداره؟ گفتم انگار همین دیروز بود فهمیدم باهاش نسبتی دارم. هرچند هیچ وقت منو به عنوان فامیل قبول نکردن. بی خیال این حرفا. باید بریم ده. بالاخره بزرگ یه ده بوده و دایی تو. و اینطور شد که حلیمه و بچه ها رو برداشتیم و راهی ده شدیم. حاج جعفر اما حال خوبی نداشت. هرچند نمیخواست نشون بده. ولی پیدا بود دیگه توان قبل رو نداره. هاجر خانمم که توی اون 6 ماه هر ماه چند روزی رو به هوای احمد اومده بود شهر. واسه همین وقتی دید که ما بی خبر رفتیم گفت چرا بی خبر؟ بچم اولین بار اومده ولایتش. باید چیزی زمین میزدیم. دلم گرفت. چرا واسه طلا این خبرها نبود؟ حرفمو به زبون آوردم و گفتم ببخشید، اما چه فرقی بین احمد و طلا هست؟ فرق دارن. نگاه کن. تو دور بر من دختری میبینی، ولی این محمد هر جا هم که بره آخرش برمیگرده پیش من. میبینی که با اینکه رفته شهر اما اصلا ما رو تنها نمیذاره. ولی دخترام کجان؟ سالی یه بارم اینجا پیداشون نمیشه. حوصله بحث باهاشو نداشتم. محمد حرفو عوض کرد و گفت خاک سپاری که یه هاش بابا. حاج جعفر در جوابش گفت فردا بعد از نماز ظهر شاهین کل اهالی آبادیای اطرافو دعوت کرده واسه نهار. محمد گفت پس شاهین جای آقاش نشسته؟ بله دیگه، همیشه همین بوده. اون شب با استراحت کردیم و روز بعد بچه‌ها رو به دست حلیمه سپردیم و راهی ده نصیرخان شدیم. راستش از وقتی که فهمیده بودم قراره واسه خاک سپاری بریم یه چیزی اذیت هم میکرد. اونم این که احتمال داشت با جهان روبرو بشم. حدوداً 2 سالی بود که ندیده بودمش، نه حرفی ازش زده شده بود. ولی من دیوونه کماکان بهش فکر میکردم و نمیتونستم از یادش غافل بشم. وارد عمارت نصیرخان که شدیم اول از همه شاهین واسه استقبال اومد جلو. هنوزم از نگاهاش خوشم نمیومد. زن و دخترای نصیرخانم توی اتاق مهمون خونه بودن و منم با هاجر خانم و مریم رفتیم اونجا بالای اتاق نشستیم. کسی آشنا نبود واسم و خدا رو شکر میکردم که انگار عالم خانم اینا هم نیومده بودن. مریم که انگار فکر منو خونده بود آروم گفت خاله، یعنی عالم خانم نیومده تشییع جنازه برادرش؟ هاجر خانم پشت چشمی نازک کرد. از اینا هر چی بگی برمیاد. نماز خوندن و همه رفتیم واسه خاک سپاری. واقعا انگار خبری از جهان عالم خانم نبود. منم کناری دور از جمعیت ایستاده بودم که یه دفعه صدای نیمه آشنایی شنیدم. سلام. سمت صدا گشتم و مهنازو دیدم. لبخندی بهش زدم و گفتم سلام، تو از کجا در اومدی؟ تازه رسیدیم، ولی انگار دیر کردیم. البته دیر خبر رسید به جهان، وگرنه ما همون موقع که شنیدیم راهی شدیم. پس تازه رسیده بودن. بی اختیار چشم گردوندم بین جمعیت، انگار دنبالش میگشتم. اما نهیبی به خودم زدم تا بلکه آروم بگیرم. خاک سپاری که تموم شد برگشتیم عمارت واسه نهار. دم در عمارت نصیرخان اما با جهان و محمد روبرو شدیم. سلام علیکی کردیم و هر کسی رفت قسمتی که باید میرفت. سر سفره اما خبری از عالم خانم نبود. واسه همین به مهناز گفتم پس عالم خانم کجاست؟ نتونست بیاد. چطور؟ راستش چند وقت پیش خورده زمین و پاش شکسته. یه مدت پاش توی گچ بود و الانم نمیتونه درست راه بره. گفتم ای وای، خبر نداشتم. خدا شفاشون بده. چی بگم؟ این مدت خیلی اذیت شدیم. هم خودش هم ما. میدونی که وقتی پیر میشن بدخلق میشن. البته مریضم که باشن که دیگه هیچ. هاجر خانم که کنارمون نشسته بود و حرفامونو میشنید بی هیچ مقدمه‌ای گفت چه خبر دختر؟ هنوز بچه نداری؟ مهناز سرشو زیر انداخت و گفت نه. باورم نمیشد یهو اینجوری وسط اون مجلس اعضا هاجر خانم اینطور سوالی از مهناز بیچاره پرسیده باشه. مهناز معذب بود و سرشو زیر انداخته بود. اما هاجر خانم ولکن ماجرا نبود و پرسید چرا؟ تا جوونی باید بچه دار بشی. 4 صباح دیگه که بگذره دیگه نمیتونی بچه دارشی. مهناز همونطوری که سرش زیر بود گفت هر وقت خدا بخواد خودش میده. ناراحت شده بود. پیدا بود غم داره صداش. دستشو گرفتم و گفتم
ایشالله هرچی خیر پیش بیاد. زیر لب ایشاللهی گفت و هاجر خانوم باز اظهار فضل فرمودن و گفتن حتما دوا دکتر کن. خیلی سال عروسی کردی. شاید مشکلی داری. یه جوری میگفت خیلی ساله انگار چند سال بود. مهناز اما جوابشو نداد. ولی پیدا بود حسابی پکر شده. دلم میخواست به هاجر خانوم بگم آخه به تو چه؟ چرا باید اینطور سوالی از زن بیچاره بپرسی؟ اما خب جاش نبود. اون روز حوالی غروب میخواستیم برگردیم ده خودمون که حاج جعفر رو به جهان گفت اگه اینجا سختتونه عمو جان بیاید بریم پیش ما. جهان اما گفت نه عمو، ختم داییه و مادرم هم که نتونسته بیاد. باید اینجا باشیم کنارشون. بی هیچ هدف خاصی به مهناز گفتم خب تو بیا اگه اینجا اذیت میشی. مهناز با شنیدن پیشنهادم نگاهی به جهان انداخت و گفت راستش اینجا تنهام. طفلک خانواده دایی نصیرم که همه عزا دارن. ولی خب نمیخوام مزاحم شما بشم. گفتم چه مزاحمتی؟ بیا بریم. جهان وقتی دید مهناز راغبه که با ما بیاد آروم گفت میخوای بری برو. خودم فردا میام دنبالت. لبخند نشست روی لب مهناز و گفت خیلی خوب میشه اینطوری. و اینجوری شد که مهناز با ما همراه شد. راستش همیشه فکر میکردم اگه یه روزی با زن جهان روبرو بشم دلم میخواد از بینش ببرم و میشه دشمن خونی. ولی مهناز اونقدر دختر خوبی بود که نمیشد حتی از دستش ناراحت شد. برگشتیم ده و حلیم مهنازو که دید آروم گفت رفتی و با خاطرات قدیمت روبرو شدی؟ گفتم چه خاطراتی حلیمه؟ ول کن. مهناز بچه‌ها رو که دید گفت وای خدا، باورم نمیشه تو این فاصله که همدیگر رو ندیدیم 2 بچه آوردی. گفتم آره خب، اون موقع که دیدیم همدیگر رو من باردار بودم سر طلا. شروع کرد به قربون صدقه رفتن بچه‌ها که هاجر خانوم باز گفت تو که اینقدر بچه دوست داری دختر یه فکری کن به حال خودت. جهان تک پسره. بچه نیاری براشون سرت هوو میاد. مریم گفت خاله نگو بچه، بگو پسر نیاری. یادت که نرفته سر همین پسر برا من هوو آوردی. مهناز دوباره ناراحت شده بود که آروم بهش گفتم بی خیال، توجه نکن، اینا کارشونه. والا خودم هم بچه دوست دارم. ولی جهان، میدونستم هاجر خانوم ما رو در حال حرف زدن ببینه کنجکاو میشه. واسه همین گفتم فعلا چیزی نگو. اون شب شامو که خوردیم و بچه‌ها خوابیدم به محمد گفتم میخوام برم پیش شهناز که تنها نباشه. اونم قبول کرد و اون شب رفت اتاق مریم. در اتاقی که مهناز بود و زدم و لایه در رو باز کردم. کنار پنجره ایستاده بود و به حیاط خیره شده بود. آروم در حالی که سرم از لایه در داخل کرده بودم گفتم نخوابیدی؟ نه، بیا تو. گفتم بهت یه سر بزنم ببینم چیزی نمیخوای. نه، همه چیز هست. اگه میخوای بخوابی من برم. نه، جای غریب که میرم خوابم نمیبره. نشستم و گفتم به حرفای هاجر خانم توجه نکن. هر حرفی سر زبونش بیاد بی فکر میزنه. شاید، ولی خودم که میدونم راست میگه. راستش خودمم خیلی دلم میخواد بچه دار بشم. ولی جهان، گفتم مشکلی داره؟ نه، یعنی اگه باشه هم من نمیدونم. فقط هر وقت اسم بچه رو میارم میگه من فعلا بچه نمیخوام. با تعجب گفتم چرا؟ نمیدونم. اما راستش دارم به این نتیجه میرسم که جهان منو دوست نداره و فقط به خاطر مادرش تحملم میکنه. یکی به بازوش زدم و گفتم دیوونه ای دختر، مگه میشه تو رو دوست نداشت؟ قدر اشکی از چشمش چکید و سری پاکش کرد و گفت حالا که شده. آدمی که پشت نداشته باشه هر چیزی براش اتفاق میفته. گفتم ول کن تو رو خدا مهناز، دلسوزی نکن واسه خودت. تو لااقل یه خانواده ای داری. من که همونم ندارم. اما اینو بدون، اگه خانواده هم داشته باشی مهم خودتی که باید از پس خودت بر بیای. جهانم خیلی بیجا میکنه که بچه نمیخواد. بزن تو سرش بشینه سر جاش. میونه گریه شروع کرد به خندیدن و گفت واقعا زن جالبی هستی. تصور این که بزنم تو سر جهانم خنده داره. اینو گفت و یهو جدی شد و گفت تابان، تو با جهان رابطه خوبی داری. نه. یهو با این حرفش یخ کردم و احساس کردم دست و پام شروع کردم به لرزیدن. چرا باید همچین چیزی میپرسید؟ به هر سختی بود خودم رو جمع و جور کردم و گفتم نه، این از کجا در اومد؟ از جایی در نیومد. مهناز گفت میدونی چیه؟ حس میکنم
خیلی خوب میشناسیش. یا رابطه خوبی باهاش داشتی. از خودم لجم گرفت. چرا باید کاری کرده باشم که مهناز به این نتیجه برسه؟ دلم میخواست یکی بزنم تو سر خودم. گفتم نه. بالاخره میدونی که من و جهان دختر خاله پسر خاله ناتنی هستیم. آره میدونم. عالم خانوم برام گفته. میدونیم که قبل از ازدواج با محمد سن برادرش بودن. دستمو گرفت و گفت آره میدونم. نمیخوام ناراحتت کنم. ادامه نده. نه بابا. من از اون مراحل گذشتم. مهم نیست دیگه. توی اون دوره‌ای که رسول مرد و من هنوز علی رو دنیا نیاورده بودم، جهانم اینجا بود. تازه متوجه نسبت فامیلیمون شده بودیم و خب به هر حال کمک حال خوبی بود برام. ولی مطمئن باش چیز دیگه ای نبود. اما خب جهان آدم خیلی خوبیه. کسیه که در همه حال به اطرافیانش کمک میکنه. مطمئن باش از روی قصد و غرض تو رو ناراحت نمیکنه. سری تکون داد و مغموم گفت جهان خوبه، مهربونه، با محبته، با گذشته، خوش اخلاقه و آدمو خوب درک میکنه. اما نمیدونم چرا توی قضیه بچه اینقدر سفت و سخته. خصوصیاتی رو واسه من میگفت که من حفظ بودم از جهان و با شنیدنشون دلم خون میشد. ولی خب باید دلمو سرکوب میکردم. واسه همین گفتم بذار بره والا عادی پیش بره. خدا رو چه دیدی؟ شاید جایی که فکرشو نمی کنی یه راه برات باز شد. نگام کرد و گفت خدا کنه. من کسی رو ندارم. دوست دارم یکی دوتا بچه داشته باشم که لااقل تنها نمونم. دستم رو دستش گذاشتم و گفتم درست میشه. باور کن یه جوری درست میشه که خودت هم میمونی توش. زیر لب انشاءاللهی گفت. اون شب و تا دیر وقت با مهناز حرف زدیم. بعدم جامو کنارش انداختم و همونجا خوابیدم. صبح روز بعد حاج جعفر و محمد رفته بودن ده نصیرخان و حوالی ظهر بود که برگشتن. که مهناز رو به محمد گفت جهان نمیخواست بیاد. محمد گفت جهان گفته تا شب میادش. اگه نیومدم ما فردا برمیگردیم شهر. شما هم با ما بیا. اونم میاد اونجا دنبالت. یعنی قرارمون این شده. از طرفی خوشحال بودم که مهناز میومد خونمون شهر. ولی از طرفی ناراحت بودم چون جهان باید میومد دنبالش و من باید دوباره باهاش رو در رو میشدم و من اصلا دلم نمیخواست این اتفاق بیفته. اما اینکه تا کجا میخواست اون حس و حال ادامه پیدا کنه خدا میدونست و بس. مگه نمیگفتن از دل برود هر آن که از دیده برفت. پس چرا جهان از دل من نمیرفت؟ این چه دوست داشتنی بود که تمومی نداشت. چرا با وجود محمد در کنارم و داشتن 2 بچه از اون بازم دلم در گروه اون بود. بارها و بارها تو این سالها از خدا کمک خواسته بودم. این که مهرشو از دلم بیرون کنه و دیگه هیچ وقت به یادش نیارم. اما نشده بود. اون روز جهان نیومد و ما روز بعد راهی شهر شدیم. هاجر خانم اما دم رفتن میگفت 2 روز اومدید و دارید میرید. لااقل احمد و علی رو بذارید بمونن. محمدم بهش میگفت آخه طفل شیرخواره رو بذارم اینجا چه میکنی باهاش؟ اما مگه گوش هاجر خانم به این حرفا بدهکار بود؟ هر چی که بود ما راهی شهر شدیم. مهناز اما میگفت منو بذارید ده نصیرخان که جهان نخواد بیاد شهر. محمد اما میگفت اون خانه‌خواه باید بیاد از اینجا رد بشه. اینجوری بهتره. قراره درباره یه کاری هم با هم حرف بزنیم و واسه همین باید بیاد اونجا. یادم وقتی اینو شنیدم کنجکاو پرسیدم چه کاری محمد؟ هنوز قطعی نیست. باید حرف بزنیم. و این یعنی این که دیگه نپرسم. ولی این سال عین خوره منو میخورد که در مورد چه موضوعی میخواستم با هم حرف بزنن. وقتی رسیدیم شهر مهناز وارد خونه که شد با ذوق گفت چه خونه‌ای خوشگلی. من عاشق خونه‌های اینجوریم. خیلی قشنگه. گفتم قابل تو نداره. به خوشی بشینید. اون روز حوالی غروب بود که درو زدن. محمد رفته بود مغازه و حلیمه هم دستش بند آشپزی بود. به ناچار خودم رفتم تا درو باز کنم. از وقتی اومده بودیم شهر محمد اصرار داشت دیگه لباس محلی نپوشم. خودش هم نمیپوشید. البته من خودمم اینطور راحت‌تر بودم. اینکه همرنگ جماعت باشم بهم حس خوبی میداد. چادر گل دارم و روی سرم انداختم و رفتم دم در. درو که باز کردم قامت بلند جهان رو جلوم دیدم. مثل همیشه مرتب و تر و تمیز و عطر و ادکلن زده بود. سرش پایین بود و با کلید توی دستش بازی میکرد. به محض باز شدن در سرش رو بالا آورد و منو که دید نگاهش ثابت موند روی چشمام. نباید اون لحظه حتی برای ثانیه‌ای ادامه پیدا میکرد. واسه همین نگاه ازش دزدیدم و گفتم سلام، خوش اومدی. لبخندی زد و گفت سلام، سلامت باشی. علی بدو خودش رو رسوند دم در و گفت کیه مامان؟
جهان با ذوق نگاش کرد و دستی توی موهاش کشید و گفت نیم وجبی، من عمو جهانتم. تابان، یادت یه سره بود؟ چقدر زود بزرگ شد. نشینده گرفتم و گفتم نمیای داخل؟ اگه از جلوی در بری کنار چرا نیام؟ شرمنده گفتم ببخشید، حواسم نبود. از کنارم رد شد و به یه حالت شیطونی گفت عامل حواس پرتیم. تو دلم لعنتی بهش فرستادم و گفتم لااقل آروم بگیر. چه دردی داری که هر بار آتیش روشن میکنی؟ و اینطور شد که با هم رفتیم سمت ساختمون. مهناز اومده بود استقبال جهان. با هم سلام علیکی کردن و جهان گفت انگار اینجا بیشتر خوش میگذره. مهناز لبخندی به روش پاشید و گفت تابان یه جورایی مثل خودمه. واسه همین با هم سازگار شدیم. جهان داشت به حرفای مهناز گوش میداد، ولی چشمش روی طلا بود که داشت راه میرفت و احمدی که گوشه‌ای واسه خودش دست و پا میزد و نتونست تعجبشو پنهون کنه و برگشت سمت من و گفت اینا بچه‌های تو ان تابان؟ یه لحظه وجود مهناز یادم رفت و گفتم نه، از تو کوچه آوردم. خب بچه‌های منن دیگه. چه خبره دختر؟ نه یکی نه دوتا، 3 تا بچه. همون موقع صدای مهناز اومد که گفت جهان باز گفت نه خب واقعا زیادیه. هنوز این نمیتونه راه بره، یکی دیگه اون گوشه است. نکنه یکم تو راه داری؟ با حرص گفتم شاید داشته باشم. باز مهناز مداخله کرد و گفت جهان جان، به ما ربطی داره؟ ربط که نه، ولی خب این دختر انگار عقلش پار سنگ بر می داره. زورم گرفت و گفتم دقیقاً همینطوره. عقلم پار سنگ بر می داشت، اما الان عاقل شدم. باز خوب عاقل شدنت اینه. اگه هنوز عقل نداشتی حتما 5 تا بچه داشتی. نوچی کردم و رفتم توی مطبخ. حلیمه که گویا بحثو شنیده بود منو کشید ته مطبخ و گفت این چشه؟ چه میدونم. حرصم و سر کاسه بشقاب در آوردم و اونا رو توی سر هم زدم. حلیمه اومد کنارم و دستمو گرفت و گفت این چه وضعشه تابان؟ به خودت بیا. قراره تا آخر عمر هر وقت این آدمو میبینی حالت این بشه؟ گفتم دیدنش به درک. چرا حرف بی خود میزنه؟ میدونی چرا میزنه؟ چون میبینه تو به هم میریزی، واسه همینه. چیزی نگفتم و حلیمه لیوان آبی بهم داد. لیوانو تا ته سر کشیدم و برگشتم توی مهمون خونه. مهناز داشت با طلا بازی میکرد و جهان گوشه‌ای نشسته بود. سینی چای رو جلوشون گذاشتم. جهان یه استکان چای برداشت و گفت محمد کی میاد خونه؟ دیگه الاناست که پیداش بشه. زندگی چطوره؟ خوب پیش میره؟ با اینکه سعی میکردم حرصم تو صدام پیدا نشه، اما باز تهش پیدا بود و با همون حال گفتم بهتر از این نبوده تا حالا. ابروی بالا انداخت و گفت خب خدا رو شکر. مهناز اما بی مقدمه اما با نگاهی متعجب گفت شما دوتا چرا با هم دیگه مثل سگ و گربه میمونید؟ جهان اما با شنیدن این سوال زد به در شوخی و گفت مهناز خانم، الان من سگم یا گربه؟ تابان کدومه؟ مهناز گفت جهان، دارم جدی حرف میزنم. بعدم رو کرده منو ادامه داد میبینی تابان، این همیشه همینه، هر چیزی رو مسخره میگیره. رو بهش گفتم ولش کن، کلا زندگیش مسخره است. اخمای جهان رفت و هم، ولی مهناز زد زیر خنده و گفت پس درست حد زدم، میونه شما دوتا خیلی با هم خوبه. یهو ترسیده گفتم من با جهان نه، و منم زدم به در شوخی و گفتم به قول خودش همون سگ و گربه ایم، همیشه یه خدا همین بودیم. جهان اما به حرف اومد و گفت بس که تابان فضوله. میدونی یه بار یواشکی وارد اتاقم شده بود، کی جرأت میکنه این کارو بکنه؟ کل وسایلمو زیر و رو کرده بود. مهناز با تعجب گفت واقعاً؟ والا جهان خیلی روی وسایلش حساسه. اومدم جواب بدم که صدای در حیاط نشون از اومدن محمد داد. یهو ترسیدم. اگه مهناز جلوی محمد این بحثو ادامه میداد چی کار باید میکردم؟ زندگیم جهنم میشد. محمد که وارد شد و جهانو دید سلام علیکی کرد و رو به من گفت چرا خبر نفرستادی جهان اومده؟ حتما حوصله‌اش سر رفته. جهان نگاهی به محمد کرد و گفت نه بابا، کار داشتی تو هم. ما هم با بچه‌ها سرگرم بودیم. اون شب هر بدبختی بود گذشت، اما من هر بار دلم میلرزید که یه وقت جهان چیزی نگه یا مهناز حرفی نزنه، که خدا رو شکر دیگه حرفی زده نشد و محمد و جهان سرگرم حرف زدن در مورد کار و بارشون بودن. سفره شام که جمع شد، حلیمه رفت تا بچه‌ها رو بخوابونه. داشتم ظرفا رو جابجا می‌کردم
که مهناز کنارم ایستاد و گفت کاش شما هم تهران بودید. چرا؟ خب اینطوری خیلی خوب بود. هر چند وقتی میتونستیم همدیگر رو ببینیم. آخه میدونی چیه؟ امروز عصر حس کردم حال جهان میتونه خوب باشه. گفتم مگه حالش ناخوشه؟ ناخوش که نه، ولی اینقدرم خوش نیست. گفتم نگاه نکن با من کل کل میکنه. والا که از سر دشمنی اینجوریه. میدونی که هیچ کسی توی اون خانواده منو قبول نداره. میدونم، ولی باور کن از روزی که ازدواج کردیم این اولین بار بود که میدیدم اینقدر حالش خوبه و از اون حالت جدیش در اومده. نمیدونستم چیزی بگم و سکوت کرده بودم که ادامه داد میدونی چیه؟ من که تنها. اگه تو بودی لااقل با بچه‌ها سرگرم بودم. گفتم ایشالا بچه خودتو بغل میگیری. اونم یه جیم تا زبون شوهرتم کوتاه بشه. خنده شیرینی کرد و گفت دیدی چقدر تعجب کرد؟ گفتم آره، بس که بی احساسه. البته بدت نیادا. نه، چرا بدم بیاد؟ واقعا جهان در این مورد خیلی بی احساسه. اصلا نمیذاره در مورد بچه باهاش حرف بزنم. سینی چای ریختم و رفتم پیش بقیه. محمد و جهان سرگرم حرف زدن بودن. سینی رو وسط گذاشتم و نشستم پیش مهناز. محمد استکان چای رو جلوی جهان گذاشت و گفت تابان، پیشنهاد جهان رو شنیدی؟ نگاهی به جهان انداختم. بی تفاوت داشت چای میخورد. گفتم نه نشنیدم. میگه بریم تهران. مهناز خوشحال دستاشو به هم زد و گفت وای خدا، کاش چیز دیگه ای ازت خواسته بودم. جهان و محمد با تعجب نگاش کردن که به خودش اومد و گفت آخه الان داشتم به تابان میگفتم کاش میومدی تهران. اونجا بیشتر همدیگر رو میدیدیم. و الان که شما اینو گفتید یهو نتونستم خودم رو کنترل کنم. ببخشید. گفتم عذرخواهی نداره جونم. اما محمد، بری تهران چه کنی؟ جهان نذاش محمد حرف بزنه و گفت همین کاری که الان میکنه. آهان، اما اون وقت چطور به حاج بابا کمک کنه؟ جهان کلافه گفت والا من موندم حاج عمو چرا دل نمیکنه از اون ده. الان دیگه کسی ده نمیمونه مگه اینکه مجبور باشه. خب اونم زمینا رو بفروشه و بیاد تهران. بیاد اینجا واسه خودش راحت زندگی کنه. امارتش هم اونجا باشه، چند وقتی یه بار یه سری بهش بزنه و برگرده. گفتم خب این راحتی ها نیست. اون دلبستگی داره، خاطراتش اونجاست. بعدش هم ناسلامتی، ولی نعمت مردمه. نمیتونه که به همین راحتی دل بکنه و بیاد. محمد به حرف اومد و گفت ولی پیشنهاد خوبیه. انگار جهان خوب تونسته بود محمد رو تحت تاثیر قرار بده. ولی من هیچ دلم نمیخواست این اتفاق بیفته. چون الان لااقل هر چند سال یه بار روبرو میشدیم. ولی اگه توی شهر بودیم معلوم نبود چی میشد. قصد و غرض جهان رو هم اصلا نمیفهمیدم. اما هرچی بود من اینو نمیخواستم. تو فکر و خیالاتم غرق بودم که محمد باز گفت کارمو شما رو میبرم تهران. به فکر حاج بابا هم هستم. نهایت 2 هفته یه بار میرم و به اونا سر میزنم. تازه فقط چند ماهی این ور سال کار داریم. زمستون و پاییزم که بیکاری. جهان دنباله یه حرفشو گرفت. پیشرفت توی تهران زیاده. مخصوصا واسه کسی که پول داره. چرا پولشو اینجا هدر بده؟ باید به فکر 3 تا بچه هم باشید. اینا بزرگ میشن و آینده میخوان. تو ده میتونید واسهشون آینده بسازید. گفتم مگه الان ما ده هستیم؟ جهان بی خیال گفت خب اینجا با ده خیلی فرقی نداره. یه شهر کوچیکه. اما تهران خیلی فرق داره. محمد بی توجه به تقلا کردن من واسه مخالفت گفت روش فکر میکنم جهان. خیالت راحت. نمیدونم چرا محمد یهو با جهان اینقدر صمیمی شده بود. جهانم گفت باشه، هر کمکی از دست من بر بیاد دریغ نمیکنم. جای حرف زدن نبود دیگه. چون هرچی میگفتم رو زمین میمون. ولی اصلا از اون وضع خوشم نمیومد. روز بعد صبح زود جهان و مهناز راهی تهران شدن و مهناز موقع خداحافظی گفت ایشالله زودتر تصمیم میگیرید و میای تهران. اینطور خیلی خوب میشه. به اون گفتم انشالله. ولی تو دلم گفتم خدا نکنه. اونا که رفتن داشتم کمک حلیمه سفره صبحونه رو جمع می‌کردم که محمد گفت یه چای دیگه بده تابان. استکان چای رو براش پر کردم و جلوش گذاشتم و کنارش نشستم و گفتم واقعا حرفای دیشبو میخوای انجام بدی؟ کدوم؟ چه میدونم. همین تهران رفتن و اینا. اگه جور بشه خیلی خوبه. محمد، ما چطور بریم اونجا؟ حاج بابا اینجاست و دست تنهاست. یه پیرمرد و پیرزن و میخوای تنها ول کنی و بری؟ تازه از اون گذشته. مریم و بچه‌هات هم هستن. فکر کردی به اینا؟ چایشو سر کشید و گفت دارم فکر میکنم. و بعد پا شد و رفت.
اون که رفت رو به حلیمه گفتم خدا به خیر کنه. نمیدونم جهان چرا این حرفو بهش زده. حلیمه گفت بعید میدونم هاجر خانم و حاج رسول رو رها کنه. خدا کنه اینجوری که تو میگی بشه. ولی هیچی اونجوری که من میخواستم نشد. کی تو زندگیم یه چیزی درست پیش رفته بود که اون بار دوم باشه. محمد از همون روزا شروع کرد به گفتن این که باید بریم تهرون و اینجا به درد نمیخوره. هر بارم من همون حرفای تکراری رو میزدم و اون جوابای قبلو میداد. میگفت حاج بابا رو راضی میکنم. و اینطور شد که از همون روزا شروع کرد حرف زدن با حاج بابا. ولی پیرمرد بیچاره میگفت نمیام. میگفت نمیخوام از این خاک برم بیرون و میخوام همینجا تو زادگاه خودم بمیرم. منم بهش حق میدادم. عمری رو اونجا سر کرده بود و نمیتونست یهو ازش دست بکشه. درسته دیگه بساط خان و خانزادگی خیلی کم رونق شده بود. اما همه اینا دلیل بر این نبود که بتونه از زادگاهش، از جایی که تمام عمرش اونجا سپری کرده بود، دل بکنه و بیاد بیرون. اما این وسط تنها فرد خوشحال مریم بود. میگفت خوبه. یهو مستقیم میریم تهرون. محمد اما هر چی زد و کوبید نتونست حاجی رو راضی کنه. واسه همینم بعد از یه مدت خودش دلسرد شد و گفت نمیتونه که این همه ازشون دور باشه. پس این قضیه منتفیه. خوشحال بودم. خیلی خوشحال بودم که بالاخره سر جاش آروم گرفته. اما پیدا بود کماکان با جهان در ارتباطه و همینم ته دل منو میلرزون. از اینکه دوباره جهان راهی پیش پاش بذاره و آخر ما رو راهی به تهرون کنه. هر چی که بود اون روزا گذشت و همین که بحث تهرون فعلا منتفی شده بود واسه من کافی بود. اون سال گذشت و تابستون شد و دختر بزرگ مریم قرار بود مهر ماه بره مدرسه. محمدم دنبال خونه‌ای بود که بتونه براشون اجاره کنه تا اونا هم بیان شهر. میگفت نمیتونم خونه بخرم چون نمیخوام سرمایم راکد بمونه. میگفت میخوام توش کار کنم و کارم رو توسعه بدم. حرفش هم منطقی بود. اما مریم از اینکه قرار بود خونه اجاره‌ای بیاد حسابی شاکی بود. ولی خب راه چاره‌ای هم نداشت و از اون طرف اگه میخواست بگه نه ممکن بود محمد کلاً زیر همه چیز بزنه. یادم اما دوباره محمد فیلش یاد هندستون کرده بود و همش میگفت اگه حاج بابا قبول کرده بود حالا تهرون بودیم. ولی خب فقط در حد حرف بود. هاجر خانم و حاج بابا هم گاهی می اومدن و یکی دو هفته پیش ما میموندن و هر بارم هاجر خانم پیله میکرد که چرا آبستن نمیشی. میگفت باید یه پسر دیگه واسه محمد بیاری. اما من دیگه ابدا نمیخواستم آبستن بشم و از طریق همون شفاخونه‌ای که میرفتم یاد گرفته بودم چی کار کنم. خونه‌ای واسه مریم گرفته شد و اونم اومد و ساکن شهر شد. ولی متاسفانه خونش خیلی به ما نزدیک بود و بودن مریم نزدیک ما اصلا خوب نبود. مایی که بی درد سر آروم زندگیمونو می‌کردیم، از وقتی مریم اومده بود شهر، روزی نبود که محمد نیاد خونه و نگه که مریم این کارو کرده و اون کارو نکرده. مریم اینو گفته و اونو گفته. یادم یه روز بهش گفتم خب مگه مجبوریدم به دقیقه بری اونجا؟ محمد با تعجب بهم نگاه کرد و گفت من نمیرم که. هر لحظه یا خودش میاد یا یکی از بچه‌ها رو میفرسته سراغ من مغازه. تو تمام اون مدت فکر میکردم محمد مدام میره بهشون سر میزنه. ولی حالا واقعیت رو متوجه شده بودم. محمدم واقعا کلافه شده بود از این کارش. یادم یه روز حوالی ظهر بود که در خونه رو زدن. در رو باز کردم و مریم و بچه‌هاشو پشت در دیدم. سلام علیکی کردم و گفتم خیر ایشالله. بچه‌ها رو هل داد جلو و خودش هم پشت سرشون وارد شد و گفت محمد خونه است. گفتم به نظرت این وقت روز خونه است؟ وا مگه میشه؟ رفتم مغازه نبودش. شاگردش گفت اصلا امروز نیومده مغازه. خب شاید رفته ده. منم بیخبرم. با غیظ نگام کرد و گفت تو شاید عادت داشته باشی شوهرت بیخبر جایی بره و تو ککت نگزه. ولی من عادت ندارم. میدونی که مرد وقتی بیخبر بره جایی ممکنه چیا بشه. حرف زشتی زده بود. میدونستم منظورش رسوله و کارش قبل از مردنش. ولی اون مرده بود و دستش از دنیا کوتاه بود. بعدم من این چیزا رو خودم خوب میدونستم. دیگه نیاز نبود که اونا رو به صورت طعنه بهم بگه. واسه همین با عصبانیت گفتم حرف دهن تو بفهم. میفهمم. تویی که نمیفهمی. این مدت بالا سرش نبودم تو هم ولش کردی به امون خدا. معلوم نیست کجا هست و چی کار میکنه. میبینی که امروز هم سر کارش نرفته. گفتم خب شاید جایی کار داشته رفته تو انجام بده. اون وقت بیخبر مریم از کی محمد بهت گزارش میداده؟ هان اصلا دیدی محمد به کسی بگه چه میکنه و چه نمیکنه؟ هرچی من میرم تا توی قضیه رو در بیارم. تو هم حواست به بچه‌ها باشه. منتظر جوابم نشد و رفت.
مریم اما اون روز پیداش نشد و موقع نهار بود که در خونه باز شد و محمد اومد داخل. 6 تا بچه قد و نیم قد ریخته بودن به هم و سر و صدا می‌کردن. محمد با تعجب نگاهی به همشون انداخت و گفت: چه خبره اینجا؟ گفتم: هیچی. کودکستان را انداختیم. لبخندی زد و گفت: واقعاً هم کودکستانه. پس ننه اینا کجاست؟ چه میدونم. اخماشو کشید تو هم و گفت: یعنی چی که چه میدونی؟ انگار صبح اومده مغازه و تو نبودی. خانمم نگران شده رفته دنبالت ببینه کجایی. من امروز اصلا مغازه نبودم. خب از همین تعجب کرده که چرا سر کار نیستی. مگه من یه جا دو جا کار دارم. اگه میخواستم بشینم مغازه که شاگرد نمیگرفتم. والا ما هم همینو گفتیم. اما به خرجش نرفت. حالا کجا رفته؟ چه میدونم. رفته مثلا تو رو پیدا کنه و حواسش بهت باشه. محمد زیر لب لا اله الا الله گفت و راه خونه رو پیش گرفت. اما به محض اینکه وارد شد و نشست سر سفره، مریم در حیاط زد و اومد داخل و اجازه ی حرف زدن نداد و شروع کرد به غر زدن. این اخلاقش دقیقاً عین هاجر خانم بود. به محض دیدنم گفت: نه خیر، هیچ جا نیست. معلوم نیست کجاست. آخه چطور جرأت کردم این چند سال دادمش دست تو. نگاه کن، اصلاً معلوم نیست کجا رفته. هیچ ردی ازش نیست. گفتم: نفس بگیر. همین دیگه. بی خیالی تو اینجوریش کرده. وگرنه محمد کی از این کارا میکرد. محمد یهو اومد داخل راه رو و گفت: کدوم کارا؟ مریم ترسیده برگشت سمتش و گفت: وای، تابان، چرا هیچی نمیگی که اومده؟ گفتم: مگه عمون دادی؟ رو به محمد کرد و گفت: والا نگرانت شدم. گفتم نکنه اتفاقی واسط افتاده تو شهر غریب. خب ترسیدم. محمد عصبانی بود و با همون حالت عصبیش گفت: آخه زن، تو رو چه به این که بلند بشی دنبال من؟ هان؟ حتما از هر آشناییم که دیدی پرسیدی. مگه اینجا دهه که اینجوری آبروریزی کنی؟ مریم حق به جانب گفت: مگه بد کردم؟ نگرانت شدم. خب مگه من بچم که نگران بشی؟ اگه درد چیز دیگه ایه نترس. خاک بر سرم. چه درد دیگه ای داشته باشم؟ انگار من نمیشناسم شما رو. محمد پوزخندی زد. خوب پیداست که میشناسی یا نه. بعدم برگشت داخل و مریم عصبی رو به من گفت: تو بهش گفتی؟ نه. لازم نیست من بگم. خودش شنید دیگه. والا شوهر داری قاعده داره که خب تو بلد نیستی و منو هم به فنا دادی. گفتم: همون تو بلدی بسه. بیا که سفره پهنه. مریم اما حسابی بهش برخورده بود و به بچه‌هاش تشری زد تا بلند شن و برن خونه خودشون. که محمد بهش توپید و گفت: دارن غذاشونو میخورن. چی کارشون داری؟ خلاصه مریم حاضر نشد بیا داخل و منتظر مون تا بچه‌هاش غذاشونو بخورن و بعدم راهی شد که بره خونه خودشون. محمد که پیدا بود حسابی از دستش گفریه. بعد از رفتنش گفت: خبت کردم. نباید میآوردمشون. گفتم: حالا آروم بگیر. بالاخره بچه میخواست بره مدرسه. نمیشد که نیاریشون. نمیشد. اما میشد که فقط بچه‌ها رو بیارم. میتونستم فقط الهامو بیارم که میخواد بره مدرسه، همینجا پیش خودمون بمونه. نیاز نبود این زنیکه رو بردارم بیارم. به اون چیزی نگفتم. ولی خدا رو شکر کردم که محمد خبت کرده و همه رو آورده شهر. وگرنه من هر سال باید یکی از بچه‌های محمد رو به بچه‌هام اضافه می‌کردم. اون روزا گذشت و محمد اخطار اساسی داده بود به مریم که حتی اجازه نداری تا دم مغازه هم بیای. چه رسد به این که دوره بیفتی دنبالم تو شهر. زندگی روال عادی خودشو گذرونده بود و علی 6 ساله بود و می‌خواست بره کلاس اول. طلا هم حدوداً 4 سالی داشت و احمد 3 ساله بود. اون سال برف سنگینی باریده بود و محمد میگفت از همین اول زمستون پیدا سال سختی داریم. واقعاً هم سخت بود. شاید 1-2 هفته از اون حرف محمد گذشته بود که یه روز واسه نهار محمد نیومد خونه. کم پیش میومد بره خونه مریم. شاید 1-2 هفته یه بار. منم گفتم شاید رفته اونجا. اما از شد و باز خبری نشد. دلم شور میزد. ولی خب باید صبر میکردم. شب که شد و محمد نیومد واقعاً دلنگرون شدم. با اینکه عادت نداشتم ولی لباس پوشیدم و رفتم در مغازه. شاگرد مغازه همونجا داخل مغازه میمون چون جایی واسه خوابیدن نداشت. چند تا ضربه به در زدم و وقتی اومد بیرون گفتم: امروز محمد خان مغازه بود؟ والا نزن داداش. یعنی اصلا نیومد؟ چرا؟ صبح اومد و یکی تلفنی باهاش تماس گرفت. اونم هولکی سوار اتومبیلش شد و رفت. نمیدونم چرا یهو حرفایی که مریم مدام بهم میزد توی سرم وول میخورد. با اینکه میدونستم محمد اهل این چیزا نیست ولی شک بود دیگه. و پرسیدم: نگفت کجا میره؟ والا نگفت. منم جرأتم نشد بپرسم. باشه ممنون.
دل توی دلم نبود. راه به جایی هم نداشتم. کمی از راهو برگشته بودم به سمت خونه، ولی پشیمون شدم و باز برگشتم مغازه که شاگرد مغازه باز گفت چیزی شده زن داداش؟ نه، درو باز کن، کار دارم. انگار مطمئن نباشه ولی نخواد هم حرف منو زمین بندازه. درو باز کرد و گفت اگه چیزی میخواید من انجام بدم. راستش اومده بودم به کسی زنگ بزنم، ولی وقتی تو مغازه رسیدم مونده بودم به کی زنگ بزنم. واسه همین گفتم نه، پشیمون شدم و زدم بیرون. حتما پشت سرم میگفت این زن دیوونه شده. برگشتم خونه و حلیمه گفت چه خبر تابان؟ هیچی. میگه صبح سراسیمه و آشفته رفته و بر نگشته. شاید ده کاری داشته. خب آخه اگه میخواست بره ده که خبر میداد. هیچ وقت بی خبر از من ده نمیره. خب شاید یهو کاری واسش پیش اومده و نتونسته برگرده. میدونی که برف سنگینی اومده. لطفاً بعد به دلت راه نده. زیر لبی شالایی گفتم، اما اون شب تا خود صبح خوابم نبرد و هر لحظه منتظر بودم که در باز بشه و محمد بیاد داخل. ولی صبح شد و بازم خبری نشد. حلیمه منو که دید گفت تا صبح نخوابیدی، درسته؟ چطور بخوابم؟ ایشالا که امروز بیادش. میاد، نگران نباش. ولی تا حوالی ظهر خبری ازش نشد. دیگه واقعا داشتم نگران میشدم. آخه هیچ وقت سابقه نداشت محمد اینقدر منو بی خبر بذاره. داشتم لباس میپوشیدم برم مغازه که درو زدن. فکر کردم محمده. دویدم درو باز کردم. اما دیدم پشت در سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. امشب بعد از مدت‌ها دوباره افتخار اینو دارم که تولد یکی از شما مهربونام رو از اینجا بهش تبریک بگم و از این طریق همگی دوره هم واسهشون یه تولد مجازی بگیریم. امروز 12 آذر ماه تولد یکی از مهربون ترینا و به جرئت میتونم بگم خوشقلب ترین آدمای دنیاست و البته یکی از عزیزترین آدمای زندگی من. کسی که تو تمام این 2 سال همیشه و در هر شرایطی مادرانه کنارم بوده و هیچ وقت تنهام نذاشته. امروز تولد یکی از عزیزای کانالمونه که مطمئنم همه شما هم ایشونو میشناسید. بله، امروز تولد مامان پرنسس قشنگمه. فرشته خوشقلبی که اونقدر مهر و عشقش رو مادرانه نثارم کرده که صداش میکنم مامانی. مامان پرنسس قشنگم. مامانی ناز و مهربونم. عزیزترینم. با اینکه سعادت اینو نداشتم که از نزدیک روی ماهتون رو ببینم، اما میتونم تصور کنم کسی که اینطور قلب سخاوتمند و مهربونی داره، طوری که با حضورش و پیام‌های قشنگ و پر از حس خوبش تو تمام این سالها عشق به من هدیه داده، چقدر میتونه زیبا باشه. الهی من فداتون بشم. شما از همون روزی که گفتید من تا الان 3 تا دختر داشتم ولی از این به بعد 4 تا دختر دارم و منو لایق این که دخترتون باشم دونستید، رفتید و مستقیم کنج قلبم نشستید. بابت تمام مهربونی و حمایت و عشق و مهری که نثارم کردین از صمیم قلبم ازتون ممنونم. و همونطور که بارها و بارها گفتم تا روزی که زنده باشم قدردان این همه مهربونیتون هستم و از همینجا تولدتون رو هزاران هزار بار از صمیم قلبم تبریک میگم. هم از طرف خودم هم از طرف تک تک مهربونای دوست داشتنی کانالمون که همشون یه دنیا عشق و مهربونیه. ساد روزتون مبارک باشه. خصوصا مبارک من. الهی تا همیشه تندرستیتون برقرار باشه و دل مهربونتون غرق در شادی و آرامش و عمرتون بلند و سایه پرمهرتون مستدام. خیلی دوست داشتم امروز تو چنین روز قشنگی میتونستم کنارتون باشم و از نزدیک در آغوشتون میگرفتم و تولدتون رو بهتون تبریک میگفتم. اونطوری که شایسته یه مامان باشه. ولی خب حاصله ها این اجازه رو بهمون نمیده. مامانی نازم، امیدوارم امسالتون سالی باشه سرشار از آرامش، سلامتی و لبخندای از ته دل و روزای قشنگ و پرخاطره در کنار عزیزانتون. یادتون باشه که همیشه دخترتون از این گوشه دنیا لحظه به لحظه به یادتونه و قدردانه لحظه به لحظه ی حضور قشنگتون تو زندگیم هستم. از راه دور روی ماهتون رو میبوسم و شما رو به دستای پرمهر خدا میسپرم. به امید روزی که بتونم شما مامانی نازم، فرشته مهربون زندگیم و تک تک مهربونای عزیزم توی این کانال رو از نزدیک ببینم و در آغوش بکشم. تولدتون پرتکرار باشه عزیز دلم.